داداش من ریدم تو متافور. بیا ویدیو رو با این شروع کنیم. یه چیز بامزه‌ای که میتونم بهت بگم اینه که دقیقاً من دیسپلی متافور داشتم رکورد می‌کردم، بعد من نگاه کنی خب فول گیم می‌ذارم، دیسپلی می‌ذارم، همش وحشتناک کات شده است. یعنی مثلا 10 ساعت رو جا می‌کنم تو یه ساعت. بعد سر متافور به یه جا میرسید میگفتم خب بسه. بعد میگم دست رو رکورد بر نمی‌دارم. یه جایی انقدر دیالوگ خوب بود، نویسندگی خوب بود، میگفتم مثلا یه تیکرم جا بدم. من 40 ساعت رکورد کردم اینجوری بودم. خب اوکی این واسه از لیتس پلی، چون نمیتونستم قطع کنم. مثلا هی میگفتم اوکی این بهتر نمیشه دیگه، ولی مثلا یه دیالوگی میذاش که من میتونستم 35 دقیقه مثلا رفیقام بیارم راجع به سیاست صحبت کنیم. مثلا میگم خب مین کاراکتر تو اکثرا ساکته که به این فرصت رو به بقیه بده، اونجایی که نیاز دارن اونا صحبت کنن. اوکی کاراکتر من صحبت نمیکنه اونقدر، ولی به جاش اون لحظه‌ای که اونا صحبت میکنن چقدر حس مثلا درست میاد، چقدر به موقع است. حس اینو نمیده که دیپ ترین چیزایی که درونشه رو در لحظه داره همینجوری با ترانسپرنسی 100 همینجوری میگه. اگر گذاشتی که خب سلام بچه‌ها چطورین، خوبین؟ امیدوارم حالتون ردیف باشه. من بابا ایمان، خیلی ولش خوشحالم کنید بابا ولش. در رابطه با متافور چیزی که هست، من خودم خیلی کم پیش میاد که بخوام موضوعی رو احساس کنم توی بازی، یعنی بگم یه لحظه که این دیالوگ مثلا چقدر خوب بود. خب برعکسش معمولا پیش میاد بگم که مثلا چقدر دیالوگ چرت بود اینجا، مثلا چقدر جاش نبود. و توی پیدا کردن خوبی خیلی سخت گیرم، چون اونجوری که خب هر خوبی پیدا میکنم عملا وظیفشه و باید اینو دلیور کنه، ولی اگر بعدی میبینم اونجوری که خب نقص دیگه باید حواسش باشه و درست کنه. من مثلا سایلنت هیل که صحبت کردم گفتم که آره صدا پردازش خیلی فوق العاده بود، ساوند دیزاین بازی خیلی قوی بود. منتها به چی ایراد گرفتم؟ یک جا مثلا بارون میومد، توی لوکیشنی که بارون میومد میخورد صدای به سقف شیشه، مثلا صداش به نظر من طبیعی نبود. به همچین چیزی من ایراد گرفتم. حتی این باعث شد ازش نمره کم کنم، ولی در کل یه همچین چیزی رو مثلا ایراد گرفتم، چون خیلی سختگیرانه نگاه میکنم به اینکه و خود اثر رو هم میبینم. یعنی چون اثر رو میبینم اینجوری که خب آره من دارم راجع به سایلنت هیل بازی میکنم که اینقدر مثلا خوب و پیشرو بوده، مثلا اینقدر کار خفنی کرده، یا دارم راجع به متافور حرف میزنم که اینقدر بازی خفنیه و از هر جنبه بخوای بهش نگاه کنی و خب انتظارم بالایی که دارم همچین چیز رو میگم. چون مثلا لحظه های ماندگار از نظر جمله و دیالوگ و یک مومنت بخوام بگم خیلی واسه من کم پیش میاد. ولی من حین بازی کردن متافور اینو داشتم که احساس میکردم قشنگ خاطره شده واسم. من که مثلا شاید 30 ساعت 50 ساعت صبح بازی کردم باهاش، خاطره چندین ساله دارم. احساس میکنم که مثلا بخوام راجعش حرف بزنم اینجوری که آره اون موقع که متافور اومده بود مثلا یه ماه پیش مثلا اومده، می‌بینی همچین حالتی داره، یه جوری میره توی وجودت، یه جوری به دلت میشینه و همه چیش درسته، یه همچین تأثیری میذاره. دونه می راجع مثلا اسپکت‌های مختلفش صحبت می‌کنیم. من خودم راجع به داستانش مثلا گفتم که بازی چیز عجیب غریبی نداره. حالا به صورت کلی هم اینو گفتم که بخواد هیتت کنه، بخواد خیلی ببرتت بالا، از اونورم حالا بخواد نقطه ضعفی داشته باشه. و پلات تویست عجیبی نداره، داستان خیلی سرراسته، خیلی همه چی گفته میشه و میگم تویست عجیب غریبی نداره. بابا وسط حرفت یه چیزی من بگم، خود ویلن اصلا ازش سوال می‌پرسی درجا میگه آره میخوام فلانیو بکشم. یعنی اصلا وای نمیسته که مثلا اینجوری آره میخوام فلانیو بکشم، تو اینجوری که what مثلا چرا نه اینقدر سرراسته. یه چیزی حالا بگم، این سرراست بودنش اصلا بد در نیومده. خیلی بازی رو بازی میکنی تو صورتت دارن یه کاریو میکنن که انگار دهنتو وا کردن. اون روز بهت گفتم دیگه قاشقو تا ته داره میکنه تو حلقت و حالت به هم میخوره. این نه سرراسته ولی خیلی با دقته. بعد از اون طرف جزئیاتش انقدر زیاده که باعث میشه تو میدونی مثلا سایلنت هیلی که زدی به یه چیز اونطوری گیر بدی. اون گیر دادنها بعضی ممکنه اینطوری فکر کنن که قر زدن الکیه، ولی نه، این اتفاقا به نظر من نشون میده ببین چقدر این اثر خوبه. من صرفا دنبال ایراد گرفتن نیستم، انقدر ایراد بازی کمه من باید به همین چیزی گیر بدم، یعنی یا هم چیزی باید پیدا کنم که تجربه مثلا بگم یه لول حتی میبره جلوتر. متافورم واقعا یه سری جا به نظرم واقعا تو اون لول است، حتی اصلا نمیتونم فکر کنم چی یه سری جا تو رو بهتر میکنه. خب دمت گرم دیگه. آره دقیقاً مسئله که هستش اینه که توی صحبت و بررسی اینه که من انجام میدم اینجوریه که خب بگم اوکی مثلا اینجا اینجوری نبود واسه من دوست داشتم این مدلی باشه. بعد میام نگاه میکنم که خب مثلا تو متافور آیا موسیقیش اینجوری بود واسه من، آیا داستانش اینجوری بود، بعد اصلا اگر اینجوری بود چه پیشنهادی دارم، مثلا میتونم بهترش کنم. مثلا میگم که آقا فلان جا من از فایت بازی خوشم نیومد، اگر اینجوری بود بهتر میشد. بعد نه واقعا خودش داره بهترین چیزو ارائه میده و جدا چیزی نیستش که من میخوام بگم که آره خب این مورد منو اذیت کرد، میتونست به جاش بیاد این کارو بکنه و اینقدر راهکار ساده. چون یه سری بازی‌ها دیدی
بازی میکنی اینقدر ایراد سطحیه و اصلا بهش فکر نشده که شاید همچین مشکلی پیش بیاد، تو بهش فکر میکنی مثلا این با ایراد بازی داره، درجا میتونی واسش راهکار ارائه بدی. میگی آره خب مثلا چه میدونم میتونی فلان کارو بکنه. بعد تو اینجوری که خب مثلا الان به فرض ایرادی پیدا کردی تو متافور، چه راهکاری میتونی ارائه بدی؟ واقعا مثلا اینجوری هستش که اینقدر بدیهی باشه راهکارش که تو درجا بگی مثلا کامبتش رو این کارو بکنه؟ نه، یه جوریه که تو دقیقاً باید ریز بشی به اندازه اون سازنده بازی، تو باید ریز بشی و ببینی که خب اوکی مثلا این مکانیکش با این جور در نمیاد، فلان میشه، بیسار میشه و در نهایت منجر به این میشه که مثلا این عملکرد بهتری به خودت خوش نشون بده. یعنی تو باید تا اینجاها جزئی و دقیق بشی. چرا؟ چون اصل مطلبو تونسته اجرا کنه و به خوبی هم پسش بر اومده. همه چی بازی به نظر من خیلی خوب فکر شده است. تو خلایی مدلی احساس نمی‌کنی که چرا به اینجاش فکر نکردن. من اگه بخوام الان این کارو بکنم خب این با اون که نمیشه. بعد میگه نه، تو هر کاری بخوای بکنی با هر چی میشه. فقط بحث اینه که تو انتخاب کنی کدومو الان انجام بدی، مثلا کدومو بعداً انجام بدی. و دقیقاً این با این چیزی که بازی هست داره میگه متافور و نمیدونم استعاره و دنیای دیگه مثلا مشابه دنیای ما اینا، و تو داری میری تو یک ستاپ فانتزی، همین باعث میشه که تجربت واقعی تر بشه. من تو ویدیو خودم گفتم که تو متافور رو بازی میکنی احساس نمیکنی یک قدم اومدی از دنیای خودت بیرون و وارد یک دنیای فانتزی شدی، چیزی که تقریبا با شاید 95% فانتزی این حس به دست بده. تو احساس میکنی وقتی متافور رو داری بازی میکنی، احساس میکنی که دنیای خودت رو داری میبینی، فقط عینک تو عوض کردی، داری از یک زاویه دید دیگه بهش نگاه میکنی. اصلا احساس نمیکنی از دنیای خودت اومدی بیرون. چرا؟ چون همه چیزایی که تو دنیای خودمون هست اون تو هم هست، رعایت شده و فوق‌العاده خوب در تعامل و هارمونی با خود بازی. یعنی زمان و هر کانسپتی که توی بازی هستش نیومده غیر واقعی کنه، نیومده به عنوان یک ابزار، به عنوان یک اهرم فشار روی پلیر تاثیر بذاره که مثلا چالش ایجاد کنه، مثلا زمان رو بذاره که من حس کنم که من الان به این کار نرسم، من الان این میشن رو میس کنم. نه، تو اتفاقا دقیقاً اون کارا رو انجام میدی، با اون زمان بازی پیش میری، میفهمی که چقدر مدیریت زمان درسته، چقدر تو میتونی به همه کارت برسی، همه میشنا رو مثلا انجام بدی، فرصت نمیکنی که نه اینو اولویت قرار بده، اون نکنه این اپورتونتی از دست بدم که مثلا بخوام با یکی دیگه ببرم. و بازی اینجوری که نزدم تو با همشون میتونی با تعامل کنی. البته پرانتز باز کنم، یه سری فرصت ها رو در هر صورت دست میدی ولی خیلی ریزه. یعنی حتی اونا هم باز به نظرم چیزی خراب نمیکنه، چون اون روز بهت گفتم کلا خود پرسونا هم این فاز آنتی اسکیپیزم رو با همین مدیریت زمان و یه سری چیزا تو خودشون دارن. بعد جدای از اون اتفاقا اون تجربه میخواد که تو نتونی همه کارا رو انجام بدی. اتفاقا یه یاروی من دنبال میکنم، یکو اسمش، یوتیوبره، پرسونا فن شدید، میگه وقتی پرسونا 5 تو بخوای 100% کنی تجربه بدتریه تا اینکه بخوای صرفا تمامش کنی، چون بازی جوری طراحی شده که تو بخوای چیزی رو میس بدی، جا بندازی و حس اون قضیه رو به دست بیاری و ارزش بدی به اون چیزی که میس میدی. چون تو رو نمیدونم ولی من خودم یه سری جا اینطوریم، یه سری بازی‌ها واسه من ایمپکت ندارن وقتی که مثلا من میدونم صرفا کافیه سیومو برگردونم عقب یا مثلا یه کاری بکنم همه آپشن‌ها رو در حساب با هم میگیرم، هیچ فرقی نمیکنه تصمیمم. ولی توی این بازی اتفاقا تو یه چیزی از دست میدی، یه چیزی ممکنه چیز بشه که ارزش هر کاری که میکنی و بیشتر بالا میبره. ولی آره توی اون لول هاردکور نیست متافور، یعنی به اکثر چیزا میتونی برسی. در راستای حرفت هم بگم بازی دنبال این نیستش که تو اچیومنت بگیری، میدونی همه چیزو به دست بیاری، دنبال اینه که مثلا داستانش رو روایت کنه، تو رو تو اون فضا، دنبال چیزای ارزشمندتر دیگه ای هستش. تو هرس نمیزنی برای یک آیتم، میگم آره. فوکس رو روی یه چیز نذاشته. تو وقتی مثلا یه آیتم بخوای بگیری این که خب مثلا فارمش کنی، بری فلان کارو بکنی، اینو زودتر بگیری، مثلا بری فلان آرکیتایپ متا رو باز کنی، نه هیچ کنه. تو هر جوری دوست داری میتونی بازی تجربه کنی، با هر سرعتی که دوست داری میتونی بری جلو. و من هم خیلی سختم رو مخمه که یه چیزی بخوام میس بکنم توی بازی و اینجوری هستم که آره برگردم عقب، مثلا نکنه این اینجوری میس شده باشه. ولی مثلا من همون فایت درگن رو من نرفتم و فهمیدم که بعدن آره اوکی بود، مثلا میتونی بری اینا. یکی از ساید کوئست ها رو من نرفتم، ولی اصلا این حسو نکردم که کاش من میرفتم یا مثلا چقدر چیز بزرگی از دستم. اتفاقا این حس رو داشتم که خب چقدر طبیعی، چقدر باحال که من هیچ جایی از بازی منو فورس نکرد که آره تو برو با اون مثلا درگن فایت بده، یه وقت میزش نکنی. یا من به توصیه خود بازی مثلا گوش دادم، گفتم که آره به نظر من شاید خوب نباشه اینجا با این فایت بدم، نرفتم فایت بدم و اوکی شاید یه لوتی رو نگرفتم، اما اون لوتیه اما اون لوتی اینجوری نبود که
منو بندازه جلو بگه ای بابا تو اگر نگرفتی مثلا حالا میخوای چیکار کنی و دیگه اصلا نمیتونی بازی رو پیش ببری. اصلا بازی دنبال این چیزا نیست. انقدر همه چیز سر جای خودش درست قرار داره تو واقعا فکر نمی‌کنی که من الان ای بابا افسوس بخورم که فلان چیزو از دست دادم. بعد میگی نه خیلی طبیعیه، همونطور که توی زندگی خودت هم تصمیماتی میگیری یه سری چیزا رو از دست میدی و واقعا بیگ دیل نیست از دست دادن اون قضیه. میپذیری در ادامه که بازی میکنی، میپذیری آقا این انتخاب تو بوده که فلان مسیر رو بری، هر چقدر که این مسیری که رفتی به این منجر شده که یه چیزی رو از دست بدی، اما اینقدر مسائل دیگه واسه ریواردینگ هست که تو به اون فکر نکنی. نگی ای بابا این چرا مثلا من این مسیر رو رفتم کاش اونو میرفتم بهتر بود. میگی نه بابا فاکیت هر چی بود من رفتم، من راضیم چون بالاخره من فکر کردم و این تصمیمو خواستم بگیرم. شاید یه سری جاها الان که نگاه میکنم حتی ویدیو گیمی نیست انگار همچین چیزی، چون اکثر ویدیو گیم ها اینطوری خودشون میبرن جلو که نه یه آیتم او پی هست تو اونو باید به دست بیاری، یه دور دیگه گیمو بری اصلا یه چیز دیگه است. ولی کل بازی متافور یه دسترس پذیری خیلی فوق‌العاده‌ای داره که هیچ وقت تو حس نمی‌کنی بازی خیلی راحته، نه یه سری دهنتو سرویس می‌کنه، یعنی انگار داری رادانو میزنی تو ترن بیس، حس اون شکلی بهت میده. ولی یه بالانس و تعادلی داره تو همه چیزایی که بهت میده. همیشه دائما حس می‌کنی چیزای خوبی داری میگیری، خوب داره بازی پیش میره جلو. بابا اصلا فرصتی که بازی به خودش و مخاطب میده عجیب و غریبه. یه چیزی مثل استارفیلد آشغاله که یارو میاد میگه مثلا حاجی 3 ساعت بازی کن بعد 3 ساعت خوب میشه. این بازی اینطوریه که نه، من پرولوگم همینجوریش فوق‌العاده است، اونو به عنوان دمو رایگان همینطوری بهت میدم، هیچ تازه بعد اون 10-15 ساعت تازه داستانم میخوام مثلا شروع کنم، هی هم بهتر و بهتر و بهتر میشه روی نظم و ثباتی که باور نکردنیه. چرا؟ چون الان همه بازی‌ها یه حالت آدرنالین راش دارن، اینطوریه که خب من همون اول یه فایت خیلی خفن بدم، همه وپنا رو همه چی رو بازیکن نشون بدم که سریع هوک کنم. اگه الان توی بازی‌ها تو پرولوگ پلیر رو هوک نکنی اصلا بازی تو ول میکنه، پلی نمیده. ولی متافور اینطوری نیست، میگه نه آقا آروم آروم بیا جلو، آروم آروم بیا جلو و من یک لحظه تو رو ول نمیکنم. یعنی واقعا هم همینه، یک لحظه منو ول نمیکنه، یه لحظه حس میکنم که من نمیخوام ادامه بدم. بابا دهنم سرویس شد صبح تا شب دارم متافور واقعا اعتیاد داره. من این اعتیاد خیلی وقت بود تجربه نکردم و واقعا همینه و میکشونت اصلا میدونی بازی احتیاج نداره با چیزی هوکت کنه. من همین این ویژگی مثلا بازی رو خیلی ارزشمندتر میکنه، خیلی دوست داشتنی تر میکنه، چون میدونه اعتماد داره انگار به خودش. خب این اعتمادی که به خودش داره باعث میشه که من خیالم راحت باشه و به اون هم اعتماد بکنم. چرا؟ چون میدونه آقا، چون ازش دیدم یعنی این چون منم الان پلیر جدیده متافور محسوب میشم و پلیری هستم که بازی قبلی رو بازی نکرده، آسوس از استودیو آسوس چیزی بازی نکرده، پرسونای چیزی بخواد باشه که من میگم نه من به استودیو آردی اصلا اعتماد داشتم، میدونم چه آثاری نه هیچ کدوم اینا، من کاملا نیو پلیرم و بازی توی 10-15 ساعت اولیه کاملا نظر منو به خودش جلب کرد و تونستم بهش اعتماد کنم. یعنی من اینجوریه که اوکی من شنیدم خیلی خفنه پرسونا و فلان و اینها، با استودیو خفنی ها توس کارهای بزرگی کرده، تو سبک خودش رو خیلی پیشرو بوده و این حرفا. اینجوری هم که اوکی من حالا 10 ساعت اولم که متافور رو بازی کردم که حالا من میتونم حتی ازش دفاع هم بکنم، اینقدر خوب چیزهای مختلف واسه من قرار داده و اینقدر بلده کجا چی کار بکنه. ببین یه چیزی هستش تو بازی ترسناکا دیگه، جامپ اسکر و اینا، خب که میان از این استفاده میکنن واسه که بازی رو ترسناک بکنن و این جامپ اسکره میشه هوک بازیای ترسناک. خب که بیان از این استفاده بکنن که مثلا بازی رو ترسناک بکنن که 4 بار تو رو بترسن. یه بازی ترسناک بازی میکنی جامپ اسکر زیاد داشته باشه. بعد در کنار مثلا تو یک بازی هست مثل سایلنت هیل اصلا نیازی نداره به جامپ اسکر، خب اصلا تعریف نشده ترسش واسه اون اصلا چیپه. یعنی بعد از اینکه سایلنت رو بازی میکنی میبینی چقدر جامپ اسکر وسیله چیپیه واسه هوک کردن یک پلیری که بخواد ترسناک بازی کنه. دقیقاً متافور هم بازی می‌کنی بعدش انگار دیدت عوض میشه، اینجوری که چقدر کار لوسیه که مثلا یارو تو دمو میاد همه چی رو بهت نشون میده، مثلا کاراکتر تو اول توی دمو اوپیه که بخواد بازی هوکت بکنه، تنوع مثلا وپن رو نشون بده، فایت استایلا رو بهت نشون بده و همینا رو بهت نشون بده اول که تو نظر جمع شو اوه آجی چه تنوعی داره بازی. بعد بیاد مثلا یه اتفاق بیفته، مثلا یه باسی بزنی لهت بکنه و تو همینا رو بری حالا در طی مسیر تو اون جرنی که داری بری اینا رو مثلا به دست بیاری. بحث فورس کردن دیگه. این متافور حتی تو احساسات و نویسندگی هم فرصت نمی‌کنه. یعنی ببین اصلا من میگم خیلی ظرافت و دقت میخواد تو بتونی اینطوری در بیاری که آقا مستقیم رو پرده داری به من نشون میدی، اعدام تو داستانت هست، ابورشن هست، آدولف
هیتلر تو داستانت هست، همه اینا مستقیم تو چشمه، ولی در این حال تونستی عین زندگی واقعی نرمال بودن ترسناک یا عجیبی رو بهش بدی که چجوری بهت بگم. فاینال فانتزی 16 رو بازی کردی؟ اونم دقیقاً به نظر من مثل همون جامپ اسکیر، همون بحث بردگی و آزادی و اینا، هی اینجوری که وای ببین چقدر بردگی بده، وای ببین چقدر یه نفر قدرت دستشه بده، تو اون حسه رو به نگیری، به جای اینکه اون چیز هوکت کنه برعکس تو رو در میاره از اون حسه. هر جامپ اسکیر که میزنه تو بازی میای بیرون میگی بابا این چه آشغالیه. خب فاینال فانتزی 16 مثلا برای من اینطوری بودم که بابا سرویس کردی، به خدا داریم ارزش یا سختی زندگی بردار رو واسم کمتر میکنی. یه نمیدونم الان کر بحث شعار دیگه دقیقاً اینه که زندگی بردار مثلا چقدر افتضاح بوده تو اون زمان، آره فلان اینا. من واسه حرف بزنم یه جلسه 2 ساعته واسه بزنم راجعش حرف بزنم، یا میتونم مثلا یه کتاب معرفی کنم تو رو ببره تو قصه مثلا بردهداری، بیاد از جنس از یه دیده کاراکتری که مثلا برده بوده بخواد اون فراز و نشیبا رو به نشون بده، میاد نزدیکش میکنه، اون ظرافت استعاره رو میاد بیشترش میکنه، میاد طبیعی تر میکنه و تو بیشتر میپذیش. میگی همون حرفی که من زدم میشه که آقا تو حس نمی‌کنی داری از دنیات میای بیرون که وارد دنیای متافور بشی، احساس می‌کنی داری صرفا مثلا روتو می‌کنی اونور و از یک زاویه دید دیگه بهش نگاه می‌کنی. نژادهای مختلف بذاری واسه نیستش که دایورسیتی رو نشون بدی، تو داری میای میگی آقا دقیقاً مثل دنیای خودمون که نژادهای مختلف وجود داره، حالت مختلف، رنگ و چرا هر چیز، رنگ پوست و هر چیز دیگه که وجود داره، این نیومده بگی آره مثلا دورف و الفا مثلا با هم دیگه داستان دارن بعد یه نفر این وسط بیاد نه با هم دعوا نکنید کار خوبیه، مثلا باید با هم دیگه آشتی بکنید و مثلا پاور آف فرنچیپ و این حرفا بزنیم. که نه، تو قشنگ نگاه میکنی آقا دقیقاً عین دنیای خودمون هست، نژاد پرستی هستش، ویژگی‌های ظاهری هستش، محدود نشده صرفا به رنگ پوست که بخواد راجع به قضیه صحبت بکنیم. خیلی هوشمندانه این کارو میکنه، میاد میگه آقا بذار من همونجوری که تو داری تجربهش میکنی به تصویر واسط بکشونم، من اومدم به پند بدم، میدونی اینجوری نبوده که بخوام بگم این پیام رو بهت بدم که بگم خب اوکی من که پیامم رو رسوندم. در اصل من واسه دغدغه است. اگر تو واسه یک موضوعی دغدغه باشه بهش فکر میکنی که اوکی من اینو چجوری دلیور بکنم که مثلا پارسا بتونه خوب دریافت کنه، ایمان بتونه خوب دریافت کنه، محمد بخواد مثلا خوب متوجه قصه بشه. من ببین تو قبل اینکه بیای داشتم متافور بازی میکردم، اصلا راجبش فکر میکنم، راجبش صحبت میکنیم، کلا تنم مورموره. اصلا سر همین پیام بازم من میگم آقا خیلی خوب این در آوردن. این تو خود اثر تو میبینی که یه طوری در میاره، میگه ببین من هر چی به تو نشون بدم، هر کاری بکنم، اصلا نمیتونم یه پیام به خصوصی داشته باشم، چون اون پیام من هر کسی قراره یه جور برداشت کنه و این یه جور برداشت کردن رو اومده مثلا یه توماس مور رو گذاشته که پارالل میشه از دنیای واقعی با کارکتر بازی که اسمش موره، که دقیقاً تو زندگی واقعی هم اوتوپیا رو نوشته و بهت گفتم. بعد این کتابی نوشته هر کدوم از کاراکترهای بازی از این یه برداشتی دارن. اوکی ایکوالیتی، خب ایکوالیتی با چی؟ ایکوالیتی پیام منه، یعنی خود بازی هم همین چیزا رو به شکل مختلف برداشت میکنن. اصلا عجیب غریبه. بیشترین چیزی که خیلی دوست داشتنی تر میکنتش به نسبت همه این چیزا، ببین یه جاهای این محصول نمیدونم چه جوری بگم، انگار یک نمیخوام بگم پشن پروژکته، انگار یک افتخار، یک اچیومنتیه از زندگی ما. خب تاریخ هنر، تاریخ فلسفه، تاریخ سیاست، همه چی توش ریخته. یعنی تمام مسیری که ما طی کردیم و الان رسیدیم به اینجا تا بتونیم این متافور رو تجربه کنیم تو همچین حالتی اینقدر دوست داشتنی و پیشو بگیریم، از یه طرف بخوریم به آرت باش، از یه طرف بخوریم به سیاست، از یه طرف بخوریم قدر هنر رو بدونیم، از یه طرف یه کارگر داشته باشه که بگه موزیکی من می‌نوازم که مثلا زندگی مردم رو عوض کنه. و دقیقاً همون اولین باری هم که اومد به طرز خنده‌داری اومد موزیک خوند، من اینطوری هم که اوکی من رأیم عوض شد، من رأی میدم لوئیس. تخته واقعا تعریف ازش، ولی خب مخاطب دنبال همچین چیزی نیست یه سری جا و ناراحت کننده است. چیزی که خیلی خوبم هستش، یکی دیگه از هزاران چیزهایی که دوش خوبه، اینه که عمق داره، پیام لول های متفاوتی داره واسه تو، واسه من و هر کسی که با هر دیدی میره سراغش. دقیقاً مشابه همون که هر کسی از اون کتابه مثلا برداشت متفاوتی داره. خودم شخصا پیام عمیق و عجیبی نگرفتم که بخوام بگم آره مثلا این جمله رو به من گفت یا فلان حرف زد، یا من چیزی در کلیت متافور دیدم که مسیر زندگی من مثلا عوض شد. همین که من اینقدر احساس کردم نزدیک به دنیای خودمونه، یعنی بزرگترین چیزی که من بهش دست پیدا کردم همین بود. من احساس نکردم واقعا دارم بازی میکنم، احساس کردم یک روایتی رو دارم مثلا از دنیای خودم مثلا تجربهش میکنم و در مدیومه. تو با هر میزان سواد و دانش و اطلاعاتی
واردش میشی و ستیسفای میشی و دلت میخواد حالا عمیق‌تر بشی توش. یعنی اینجوری نیست بگی اوکی فقط واسه اون کسی که هیچی نمیدونه داره میاد پیام سطحی میده و یا مثلا فقط داره واسه کسی خیلی عمیق مثلا دنبال مثلا تاریخ و هنر و سیاست و چیزهای مختلف بوده راجع به اونا فقط داره صحبت. یعنی تارگت آدینسش اصلا کسایی نیستن که خیلی نرد اینجور مسائل هستن. تارگت آدینسش واقعا هر کسی میتونه باشه و تو در هر سطحی از هر دانشی حضور داشته باشی واقعا میتونی از این بازی لذت ببری. بازی هیچ چیشو نمیاد توی یک موضوع تعریف کنه، میاد بهت میگه آقا من یک مجموعه، من یک دستگاهی هستم که تمامی اجزای کوچکتر من در خدمت این دستگاه بزرگتره دارن عمل میکنن، ضمن اینکه خودشون هم مسئولیتی دارن. مثلا میاد موسیقی این کارو انجام میده، فضا رو اینتنس کنه، یه جا رو ببره بالا بیاره پایین. از طرف این موزیک در خدمت خود مجموعه هم هستش که آقا تو این فضا سازیش تأثیری داره. حالا مثلا این موسیقی با این آرت استایل بازی چجوری هارمونی داره، این چی میگم؟ یعنی هر کدوم قشنگ ببین کاملا من میخوام مثال بزنم، هوشمندی متافور، هوشمندی بدنه، هوشمندی انسان، بدن انسان که چجوری اون از سلول ها مثلا اینها با هم دیگه همکاری کنن، هر کدوم وظیفه خودشون رو دارن. بعد بافته مثلا بچه‌ها مجموعه بافته مثلا یه عضوی رو یه اندامی رو تشکیل میدن و تمامی اینها باعث میشه تو یک انسانی باشه که الان نشستیم داریم راجع به متافور صحبت میکنیم و متافور هم دقیقاً همینه. یعنی از جزئی ترین چیزها میاد. به خاطر همینه که من نمیتونم رو موضوع خاصی اشاره کنم، راجبش صحبت بکنم بدون اینکه به چیز دیگه اشاره بکنم، چون همه اینها رو هم یه تاثیرگذار بوده و همینش که این بازی رو اینقدر ارزشمند میکنه و اینقدر قدرتمند میکنه. یعنی تو واقعا نمیتونی ایرادی بیاری، چون اینقدر همه چی هماهنگ و هدفمند داره فعالیت میکنه. اولا که نقصی پیدا نمیکنی، بعد اگرم باشه کل سیستم میدونه که اگر این مشکل احیانا به وجود اومد چجوری یک لحظه اون رو ساپورت بکنه تا اون جزئه مثلا دوباره بخواد سر پای خودش مثلا وایسه. مثلا درستش همینه، کاش همه چی همین جوری بود. یه چیزی که واسه هم جالبه، ما دیروز این مثاله رو با مثال ترازو زدیم دیگه، که تو مثلا یه پیش رو بکنی یهو کار نمیکنه. الان که اینو گفتی اینطوری بودم داداش تو از قبل متن نوشتی چیکار داری می‌کنی؟ ما خیلی مثال خیلی مثال بهترین انسانی که میگی به خاطر چی داشتم بهش فکر میکردم که آره به طرز جالبی دقیقاً اگه همون انسان رو در نظر بگیری، ما این همه پروفسور و دکترهای مختلف داریم که هر کدوم یک بخشی از اجزای اون انسان فوکس میشن و راجع به اون صحبت میکنن و مثلا فقط کل زندگیشون رو به اون یه تیکه میسپرن. یعنی الان مثلا تو کسی میبینی که فقط درگیر موزیک متافور باشه، یا من کسایی رو میبینم الان فقط درگیر اون پارالل استوری تیلینگن و اون ایمپکت هایی که از واقعیت گرفته. یه چیزی که میخواستم بگم که حالا قبل که جلوتر بره بحثمون در راستای حرفته، بیا در نظر بگیریم که جفتمون بازی رو تموم نکردیم. من کلا تا الان 70 ساعت تمام بازی کردم. تو چند ساعت؟ من هم 50 هنوز تمام نکردیم. حالا جدا از اینکه تمام نکردیم و احتمالاً هرچی بریم جلوتر احتمالاً که قطعاً تا من اینجوری که من دیدم هی داره بهتر و بهتر میشه، چقدر جادویی باز، چقدر چیز میتونی ازش یاد بگیری و بعد در نظر گرفت دیگه. یه موقعی مثلا میگم آقا من و تو ونگوگ دوست داریم، خب وقتی سراغ این اثر میریم، این اثر صرفا یک ادای احترامی به ونگوگ که اونطوری عشق میکنیم، بعد برمیگردیم سراغ همون چیزی که از قبل دنبال میکردیم. یه آدم دیگه هم میاد اثر نگاه میکنه، با ونگوگ که آشنا شد بازم پی همون آدمو میگیره. چیزی که میخوام بگم اینه که این اثر اینطوری نیستش که برو بیاد با 4 تا مسئله مختلف آشنا کنه، مثلا با کتاب اوتوپیا تو رو آشنا کنه، با آرت باش آشنا کنه، تو بری سراغ اونا رو بگیری و دیگه فقط با همونا لذت ببری. قطعا این اثر رو یادت خواهد موند به خاطر لطفی که بهت کرده یا تو مسیری که تو رو انداخته، ولی خودش صرفاً یه سری رفرنس و الهام و من 4 تا چیز تو خودم جا دادم نیست، رو تمام اون چیزها سوار شده. یعنی تمام اون چیزا رو کنار هم قرار داده و یه لول حتی بهشون برتری داده. مثلا همین آرت دایرکشنی که داره، این حالت مدیوال فانتزی که به خودش گرفته و صرفاً یه چیز استتیک توری نیست، اون شکل آب رنگی که داره همه چی در راستای اینه که آقا من اون چیزی که دارم یه چیز تکراری نباشم، یه فرمول موفق نباشم که اونو دارم تکرار میکنم، حل دیگه مخاطب میاد میبینه لذت میبره تمام شه میره. نه، همه رو واقعا چندین قدم برده جلوتر و اینش خیلی خفن، فوق‌العاده است که من هر چیزی که مثلا متافور منو سمتش هول میده، اینطوری نیست که الان برم فقط با اون عشق کنم، بازم میام دوباره تو متافور شاید بیشتر لذت میبرم.
چون اکثر اثرا واسه من اینطوریه. مثلا میگم میرم آقا فلان اثر رو میبینم، فلان جا به ادای احترام داشته به دون، چقدر ادپتیشن فوق العاده ای بود، چقدر هم کار خوب درآورده بود، ولی تهش میرم فقط با دون لذت میبرم، فقط اون دونه به من اون بازر میده، اون عشق رو میده. همیشه یادم میمونه چه اثری منو به اون سمت هول داده، ولی تهش مثلا میرم سراغ اون سورس اصلیه. متافور به نظرم این چیزیه که ما 10 سال میگذره، بعد 10 سال میان ملت این گیمو نگاه میکنن میگن تو زمان خودش یه چیز فوق العاده ای بود، هنوزم که هنوز ما تاثیرشو داریم میبینیم، چه رو اطلس باشه، چه رو بازی‌های دیگه، چه رو فانتزی. و خیلی واقعا یه سری نادیده رو گرفته میشه که خب چی میشه گفت، چی بگم، از ایناست که ایج میکنه، یعنی کانتنتش تموم نمیشه و اینجوری که خب اوکی تو الان بازی رو میرید 200 ساعت هم روش وقت میذاری، باز یه ویدیویی میاد و اینجوری که رفرنس هایی که مثلا الان توش پیدا کردن، ایستر اگایی که توش پیدا کردن، چون توی این اطلاعات عمومیه خب خیلی از مسائل هستش که خیلی ضعیف‌ترم و اطلاعاتی ندارم راجبشون، ولی اینجوری بودم من که خب ببین این تو، من میدونم تو رفرنس داری، میدونی، یعنی باید یه دلیلی داشته باشه. تو به من تو همین چند ساعت اول بازی می شناختی که پیدا کردم ازت اینه که تو دلیل داری واسه هر کاری که داری میکنی. اگر اینو اینجا آوردی، مثلا این مانستر اینجا گذاشتی، دلیل داره، این دیزاینش این مدلیه دلیل داره. پدر سگ من میدونم تو رفرنس داری، به من بگو رفرنس چیه، من میخوام از تو بیشتر لذت ببرم. این میشه که مثلا حالا سرچ میکنیم میفهمیم اوکی فلان جا رفرنسی داره به فلان موضوع، فلان جا. یه چیزی هم بگم سر همین قضیه، یه خوبی که بازی داره اکثر اثرها جدیدن یاد گرفتن نمادگرایی تو اثر خودشون میذارن، رفرنس میذارن و فکر میکنن با اون دارن داستان میگن، با نماد دارن داستان میگن. تو نمیتونی با نماد داستان بگی. خب نمادگرایی در راستای اون داستان تو باید باشه، نه یه چیز جدا باشه ازش، صرفا ازش کامل بگیری که اوکی این رفرنس رو من میذارم یا این پکیج این داستان ها رو کنار هم میذارم، اثر من خفن میشه. چون الان خیلی موقع ها یه سری این کارو میکنن و به اشتباه مخاطب اون توجه رو بهشون میده که ناگهان اثر چقدر خفنه، 10 تا رفرنس مختلف تو خوش گذاشته یا مثلا اشاره به همچین تمه‌هایی داره، پس چقدر خوبه. تو صرفا یک سری تم عمیق تو خودت داشته باشی مساوی با خوب نیست. صرفا یه چیزی داشته باشی که ما مثلا سال‌هاست درگیرشیم خوب نیست. این اومده رو همه اونا سوار شده، اروری که داشته رو گرفته و میگم یه لول همه رو برده بالاتر. اینطوری نیستش که بگی خب دیگه اینم اگزیستانسیالیست خودش جا داده و 500 سال ما آدما راجع به اگزیستانسیالیست داریم صحبت میکنیم، پس دیفالت متافور خوب اصلا کار نمیکنه اینطوری. خوبش اینه که بازی میدونه چه ابزاری داره و از ابزارش چجوری استفاده بکنه. خیلی ویژگی مثبتیه. ببین حس میکنی داره لید میشه توسط مثلا همون مثال بدن که زدم، میفهمی کاری که تو داری میکنی یک مغزی پشتش هست و اون داره هدایت میکنه، یک جزء آگاهتری هست، یک جزئی که تمامی اون اعضا رو میشناسه، میدونه چی کارن. یعنی بخوام مثال بزنم مثلا میشه کارگردان که میدونه هر کسی نقشش چیه و چی کار باید بکنه و بهترین کارایی رو از اون گروه کشیده و میدونسته که آقا این کاری که من الان دارم میکنم باید بپذیرم که قرار نیستش این باشه که من صرفا رفرنس بذارم که بخوام بگم که آره من رفرنس گذاشتم، مثلا کار باحالیه، اوکی من یه جا به یک نقاشی اشاره کنم چون باحاله مردم دنبال این چیزا. که نه، اگر داره این کارو میکنه داره از همون یه دونه مثلا آرتی که گذاشته به یک آرتیستی اشاره کرده استفاده میکنه که مسیری و مثلا در زندگی اون آرتیست اشاره کنه که از قضا توی متافور هم تو مثلا میبینی. همه این چیزایی که واسط گذاشته رو آگاهه که یک ابزاری هستن که کمک کنه این چرخ متافور بهتر بچرخه. اون هر کدوم از اینا اون پیچ کوچولویی هستن که کنار هم قرار میگه، اون چرخدنده کوچیکه‌ای هستن که کنار هم قرار میگه تا این ساعت راه بیفته، اون زمانو بهت نشون بده. من مثال که زدم گفتم یه سری از بازی‌ها یا حالا چیزای مختلف، حالا هر مدیوم میتونه باشه، موسیقیشون طوریه که میاد میگه که آقا منو ببین من ناکو چقدر من خفنم، داستان داره گفته میشه ولی موسیقی اینجوری که نه منو نگاه کن ببین من چقدر خفنم، چه ارکستری دارم میزنم، موسیقی ببین در خدمت کار نیست. خب موسیقی بله شاهکار پرفکته، اما مهم اینه که تویی که داری لید گروه موسیقی هستی بدونی که آقا تو باید در خدمت کل مجموعه باشی. تو موسیقیت زمانی خوب میشه که موسیقی بخواد اون کار رو اثرش رو ببره بالاتر، بخواد اون رو الیویت بکنه. اگر قرار باشه تو صرفاً به عنوان گروه موزیک خوب بسازی، خب مسیر جدا میشه، اصلا کاری نداره، میری فقط تو تخصص خودت، میری تو بحث موسیقی فعالیت میکنی. وقتی که تو اومدی تو مدیوم بازی مثلا داری کار میکنی، تو مدیوم سینما داری کار میکنی، تو باید موسیقی که میسازی در خدمت اون اثرت باشه و نباید بیای بالاتر خودتو نشون بدی، بگی که آقا به من توجه کن.
اینا رو تو متافور تو نمیبینی. میبینی که یک مجموعه خیلی هوشمند و آگاهن نسبت به مسئولیت و هر کاری که خودشون دارن انجام میدن، همه چی در خدمت همدیگه است. هر رنگی که تو میبینی یه قسمتیش با مثلا موسیقی هارمونی داره، یه جا مثلا با فایت، تو هر کاری داری میکنی تمامی این تصاویری که داری با هم دیگه میبینید، هر چیزی که دریافت میکنی، چه شنوایی، چه بصری، چه تجربه فیزیکال از فشردن مثلا دکمه ها و هر چیزی که هستش، همه اینها در خدمت پیش بردن هدف متافورن و دارن تو اون راستا کار میکنن. هیچ وقت از اون چارچوبشون نمیان بزنن بیرون که بگن به من توجه کن، ببین من چقدر خفنم. قرار نیستش که ما جدا از اون باشیم. ما وقتی موفق میشیم که هممون کارمون رو خوب انجام بدیم. این چیزی که اون تجربه تو رو زنده تر میکنه، تو واسه واقعی تر میشه. تو حس نمیکنی که یه چیز مثلا من دارم بازی میکنم، تو حس میکنی که من دارم متافور رو تجربه میکنم. میتونه به شیوه‌های مختلف باشه، میتونه یه بار تو کامبتش باشه دارم دکمه فشار میدم، میتونه یه بار خوندن دیالوگا باشه، میتونه یه بار دیدن کاتسیناش باشه. تو کل پکیج متافور رو داری تجربه میکنی. تو نمیتونی بیای منحصرا بگی که اوکی من متافور رو بازی کردم. میدونی چی میگم؟ چون خیلی بیشتر از بازی کردن، از حسای خیلی مختلفی داره استفاده میکنه و به شیوه های خیلی مختلفی داره کار خودش رو پیش میبره. تماما تو رو درگیر میکنه. صرفا این نیستش که به عنوان من که دارم مثلا متافور رو بازی میکنم بخواد اون لحظه حواس منو به این جلب کنه که مثلا من تو کامبت فلان دکمه رو بزنم یا نزنم فلان بشه بیسار بشه. نه، میگم ببین این یه بخشی از بازی منه. تو کامبت داری کاتسین باید نگاه بکنی، باید نوتا رو بخونی، همه این کارا رو باید انجام بدی تا بهتر بفهمی. یه کاری واسه یه جادویی داره دیگه، یه جادویی هم واسه داره که تو همه اینا رو اینجوری که بل چشم من انجام میدم هر چی شما بگی. این جادو است که واسه من عجیبه که چیکار میکنی. من مقاومت ندارم، میگه این کارو بکن، میگه باشه درست میگی، گفت به من نرو با دراگون فایت بده، من نرفتم. مثل استنلی پارابل نیستش که بخواد دقیقاً اونم چون متا داکیومنتریه و دقیقاً روی همین قضیه یه جای دست میذاره. اصلا اولش همینه دیگه. اولش با این شروع میشه که بهت میگه برو در سمت راست و تو میری چپ و با این قضیه هی بازیو جلو میبره. یه چیزی که میخواستم بگم، امیدوارم اونقدر پرت نباشه نسبت به حرفایی که زدی. اولا که در راستای همین چیزی که میگی، همین دیشبت گفتم یه سری جاها واقعا بازی لودینگش هم نباشه من حس کنم اشتباهه. دیگه من انقدر بهش فکر میکنم که اینطوری بودم بهت گفتم دیگه، تو لودینگ حس میکنم کاراکتر یک لحظه میاد تو دنیای ما، یعنی میاد توی دنیای واقعی که مثلا توی اون متافور فانتزی طرح میشه، دوربر رو نگاه میکنه بعد برمیگرده دنیای خودش. تو چطوری میتونی این کارو بکنی که من اینقدر بخوام به همه چی توجه کنم؟ خب بعد یه چیزی که به نظرم در رابطه با همین توجه کردن و جزئیات مهمه، به خاطر اینکه اکثر آثار آشغاله. خب مثلا تو موزیک و مثال زدی، یه سری جاها آره موزیک هست که فقط تو رو هایپ کنه، هیچ هدف دیگه ای نداره. حتی موزیک خوبی هم باشه فقط هدف اینه که تو رو هایپ کنه، در خدمت داستان نیست. نمیگه که من در خدمت داستان باشم، یه سری جا مجبورم مثلا شاید اصلا شلتر بگیرم، میگه که نه بذار من خفن بودن خودم رو در بیارم. اینطوری که نه تنها تمام اجزا رو درست در میاره، از اون اثری که به جزئیاتش میشه توجه کرد. اکثر ماها مخاطبا به خاطر مثلا من اینو با فیلم مثال زدم، توی فیلم‌ها یه سری اتفاقاتی میفته به خاطر اینکه روزمرگیه، به خاطر اینکه نرماله، ما یه لحظه یادمون میره، توجه نمی‌کنیم که آقا طرف نشسته دقیق سکانس به سکانس، فریم به فریم تمام این دیالوگا و لحظه ها رو نشسته نوشته و اینجا صرفاً به صورت ساده مثلا نمیره همینطوری خودش رو بشوره. اینجا استعاره از این داره که مثلا داره گناهاشو میشوره. یا مثلا همین تاثیر دکمه فشار دادنی که گفتی، به نظر من اتفاقا یه کاری بود که المیک 2 میخواست بکنه و نتونست، که آقا کل فلسفه که بازی چیده حول محور یانگ و اینکه من هر فکری که میکنم این به خودش فرم پیدا میکنه و حالت میگیره و اینو تو گیم پلیش هم میخواست در بیاره. ولی تو به خاطر اینکه عادت کردی روزمرگی نرماله که تو هر بازی میری WASD رو بزنی حرکت کنی، به این فکر نمیکنی که این دستی که من دارم فشار میدم این داستان رو داره رو به جلو میبره، کاراکتر من رو داره بهش حرکت میده و خیلی واسه من شاید واسه بعض جنون‌آمیز به نظر بیاد خب، ولی واسه من خیلی قشنگه که یک چیزی انقدر با دقت کرافت شده که دقیق به تمام اینا میتونی توجه کنی و واقعا هم ببین اینش خیلی خفنه، میگردی داری به تمام این جزئیات نگاه میکنی و همه‌شو گذاشته برات. اینطوری نیست که فقط یه تصویر کلی یه تصویر کلی برات درآورده و فقط از اون تصویر کلی مثلا لذت میبری، به اون جزئیات توجه میکنی، یعنی تمام جزئیات برات گذاشته دهن تو سرویس. مگه میشه اصلا؟ این دیگه به اینجا دیگه واقعا شاید احمقانه و جنون‌آمیز باشه، ولی من داشتم حتی به این فکر می‌کردم مثلا بذار ببینم بازی نکنه این استوره از چیه که من میرم توالت شانسم بیشتر میشه.
اصلا میرسه به جایی که گوزو به شقیقه وصل کنی. آخه می‌دونی چی میخوام بگم اینجور بازی‌ها وقتی خطا هم داشته باشن، وقتی به یه بخشی از خودش فکر نکرده باشه، هم تو رو تو اون سطح از درگیر کنندگی میبره، تو رو اونقدی هول میری که بخوای به همچین چیزایی فکر کنی. و این جادوی متافوره، این جادوی اون چیز است که تو هر لحظه درگیری با اثر به هر شکلی درگیری. فقط این نیستش که مثلا چه بدونم گیم پلی دیویل میکر 5 داشته باشه، چه بدونم آدرنالینه فقط این نیستش که تو کریتوس و تور با هم فایت بدن، که دقیقا همون درک داستانه است. و مثلا یه جاهایی که یه کمدی احمقانه‌ای داره، همین حسه که بفهمی توالت رفتن یعنی چی، چرا داره به من ایکس میده. احساس نمی‌کنی که کارهایی که داری می‌کنی بیهوده است، یا داری مثلا اون زمانه رو صرفا امشبه رو سر کنی که فردا مثلا بری کارا رو انجام بدی؟ نه، اولا که یکی دو تا تاسک واسه نذاشته، تو کارهای مختلف میتونی انجام بدی و واسه به اندازه خودش ریوارد گذاشته که تو حس نکنی که داری پر می‌کنی وقت تو. این نکته‌ای که حالا لابلای صحبتات میشد بهش اشاره کرد، بحث آدرنالین و اینا بود که مثلا بخواد خیلی سنگین باشه و این حرفا. ولی دقت کردی بازی که بخواد این شکلی خیلی درگیر کننده باشه، بخواد تو رو مثلا هایپ نگه داره، کامبت سریع و فلان اینا، نمیتونه اینقدر پلی تایم بهت بده. تهش تو 50 ساعت جمع میکنه برات، چون تو کشش نداری. ببین ذات آدم نمیتونه 50 ساعت پشت سر هم هورمون آدرنالین مثلا بخواد ترشح بکنه. 50 ساعت نمیتونه تو حالت آماده باشه. دقیقاً همینه که یک بازی مثل متافور میاد واسه بهتر و قابل لمس‌تر میشه. چرا؟ چون با اینکه تو ستاپ فانتزی ولی زندگی توئه. تو بلند میشی مثلا حمومتو میری، دانجنت مثلا میشه سر کار رفتنه، هیچ میگم میری صبح تا ظهر درگیری، برمیگردی شب مثلا با رفیقت حرف میزنی، این میشه باندتو قوی‌تر میکنی و این چیزا رو از توش در میاری و همه اینا رو تو حس میکنی. تو اصلا احساس نمیکنی که چقدر اثری که من تجربه دارم میکنم. دقت میکنی منم هی دارم تجربه، اصلا نمیخوام اسم بازی کردن روش بزنم، واقعا بازی کردن نیست، میدونی گیم نیستش که تو داری زندگی مثلا خودت رو تو یک دنیای موازی تجربه میکنی. میبینی که این کوچکترین کارها رو واسه انجام میده. چون اگه میخواست اینجوری باشه که بخواد به دیتیل توجه کنی، آره شما در بازی متافور حتی میتوانید حمام بروید، باشه خیلی باحاله، اوکی، این مثلا رد 2 میشه اصلا احمقانه. دقیقاً مثلا رد 2 تو ذهنم دارم این حرفا رو میزنم و اینجایی که من خودم مثلا رد 2 نیستم، به خاطر اینکه ببین من اگر اونقدر بخوام ترای هارد زندگی واقعی رو تجربه کنم، توی بازی دارم تجربه میکنم تو زندگی خودم. مگر بخوام مثلا ماهی بگیرم 7000 بار مثلا اسپیس رو بخوام فشار بدم که تو تایمینگ دقیقش بخوام، میرم ماهیگیری میکنم، ولم کن، نمیخوام بازی کنم. چی میگم؟ یعنی بخوام تو گیمم اونقدر ترای هارد باشم. چون خیلی ها این شکلیه که نه بازی باید مثلا سیمولیشنش قوی باشه، تو حس کنی که نه آقا بازی فقط این نیستش که چالش واقعی به من بده، بازی که همه چیزش باید پرداخته بشه، همه چیز با هم دیگه کار میکنن و اون مجموعه هست که بهت این حس رو میده که آقا چقدر چیزی که من دارم بازی میکنم واقعیه، چقدر حس خوبی داره به من میده، چقدر نزدیک به تجربه من توی زندگی واقعیه. حالا اینکه من بیام هی تجربه رو سخت‌ترش بکنم، چالشش رو زیاد بکنم، چرا؟ چون فلان کار تو زندگی چالش بیشتری داره. خب من اینجوریام که خب من زندگی نمیرم سراغ همچین کاری، مثلا میدونم چالشش زیاده یا حالا دسترسی بهش ندارم به هر دلیلی است، خب منم نرفتم دیگه. الان تو گیم تو هم بخوام همینا رو دوباره تجربه کنم که بازم نمیرم که. الان گیم تو قراره که یه کاری بکنه که من برم سمت این، ترغیب بشم. این بازی از جنس تجربه خودته و اصلا نمیاد به که من یک گیمی هستم که مثلا لایف سیمولیتورم، میدونی تو میای بازی میکنی و حس میکنی چقدر لایف سیمولیتوره، واقعا چقدر شبیه، با اینکه هیچ اصلا نمیاد همچین پیامی رو بهت برسونه. میخواستم یه چیزی بگم، این بازی اگه بحث رئالیسم و اون سیمولیشنشو بخوایم بکنیم، حتی اگه برفرض داره این کارو میکنه، هم با کانتکست دیگه‌ایه که خیلی تفاوت داره با ردد یا بازی هایی که به تو قول میدن و میگن که بیا اون چیزایی که تو زندگی واقعی نمیتونی انجام بگیر و اینجا انجام بده. نه، این بازی همچین محصولی نیست اصلا. این صحبتی که داریم میکنیم یعنی تمام این چیزی که داره اصلا نمیخواد همچین کاری بکنه، ولی یک بخشی از رئالیسم و سیمولیشن توی این کانتکست و فرمی که این بازی به خودش گرفته کارو در میاره و بازم حتی همون بخشش هم در راستای همون هدفی که داره.
یه چیز دیگه هم می‌خواستم بگم، خیلی جلوتر مجبورم یادداشت کنم یادم نره. اصلا یه سری بازی‌ها که آخه میخواد تو 50 ساعت 15 ساعت به تو فقط آدرنالین بده، مثل قضیه سرعت تو فیلم یا انیمیشن. وقتی تو خیلی سرعت رو استفاده کنی، وقتی کند میشه کامندینگ میشه، انگار داره به تو دستور میده که اینجا باید این حسو داشته باشی یا اینجا من میخوام تو رو مثلا این کارو بکنم. مثل همون لحظه که ما خودمون برای ویدیو یوتیوب ادیت میزنیم، یه جا سری کند میکنیم یا آهنگ غمگینم میذاریم میگه بیا اینجا غمگین شو، خب و تو رو درجا از اون تصویر مانیتور میکشه بیرون. یعنی تو به محض اینکه حس کنی اون سرعت رو یه لحظه بیای عقب، اصلا کلینجه، حال به هم زنه و خود اونم هنر میخواد درست در بیاری. میخوام یه ذره بحث برم به اون سمت که گفته بود متافور اوکی فوق العاده سر یه سری جا خسته میشم، ولی اینجا به نظرم حتی اگه یه سری جا خستت هم کنه، فضای دور مانیتور تو حس کنی، زندگی تو حس کنی، یه لحظه کلیک کردنهای روی موس تو حس کنی که داری یه گیمی میزنی، شکل خستگیش من خیلی بیشتر ترجیح میدم تا چیزی که آدرنالین راشه. شاید واقعا اصلا غرق توش بشم، ولی به محض اینکه تموم میشه و میام فضای خارج از مانیتور، میام این چه آشغالی بود، چه کثافتی بود من تجربه کردم. من متافور رو هیچ وقت ناراحت نخواهم بود که تجربه کردم. ببینید چی میگم، یعنی یه چیز همیشگیه، یه چیزی نیستش که در لحظه فقط به تو حال بده، جاودانه. بذار گونش کنم، بذار بگم. شاهکار. آره، خستگی ناشی از کمبود تو ایجاد نمیکنه. یعنی بخواد بگه که من کلی واسه تو سرعت رو میبرم بالا، کلی چیزای هیجان انگیز واسه میذارم و تو بعد 15 ساعت مثلا اینا رو پشت سر هم تجربه کردی، حالا یه رو مثلا میاد کاتسین بهت نشون بده، بعد تو کاتسین حاجی مثلا چقدر سرعت بازی افتاد، حوصله ندارم دیگه باز بذار کاتسین رو مثلا رد کنم برم دوباره مثلا چیز دیگه برسم به همون کامبت و اینا. اصلا اینجوری نیستش. اگر جای احساس خستگی کردم واقعا به خاطر این بود که در من به عنوان ایمان احساس خستگی کردم، چون خسته شدم اون روز. همینه، میخوام بخوابم. اینجوریه. از بازی خسته نشدم، از چیزی که تجربه کردم خسته نشدم. اون بازی خیلی خوب همه چی رو واسه من همراه کرده، خیلی من رو با خودش خوب کشونده، دست من گرفته برده و دوست داری پیگیری بکنی، دوست داری خودت رو بسپری بهش و مطمئنم هستی میدونی که یهو یک جایی نمیبره بالا تو رو قله‌ای که نتونه بعداً بیارتت پایین. سرعت رو خیلی خوب رعایت میکنه، خیلی بلده کی چی کار کنه. تو مثلا اینجوری که دقیقاً اون لبه من خیلی واسم پیش اومد، دقیقاً اون لحظه‌ای که اینجوری خب دیگه فهمیدم الان مثلا 4 روز می‌خوایم بریم تو اینجا طول می‌کشه، من الکی باید شب و روزم مثلا سر کنم تا 4 روز برسم اونجا. من که خب اوکی دیگه بابا، مثلا اینجوریه دیگه، اینا مثلا ایراد بازی دیگه. بخاطر شاید یکی از چیزایی که من خوشم میاد از این بازی‌ها همین. همون شب میخوابی و واسه مسیج میاد که پریل و اینا مثلا اتک شده بهت، باید با فلان موجود مانستر اینو فایت بدی. بعد که چی شد پس مثلا قرار قشنگ حس می‌کنی خطره که ای بابا من یه دقیقه هم آروم قرار ندارم. سرعت رو واسه خیلی خوب به شیوه‌های مختلف نگه می‌داره، چون میدونه من هر کاری بکنم، من هر چقدرم انیمم خوب باشه، کاتسینم خوب باشه، هر چقدر کامبتم بدون نقص باشه، بالاخره به خاطر تکرار تو خسته میشی. اصلا دست تو نیست، دست من نیست. بالاخره تو بعد از اینکه 10 ساعت فقط یه کاری رو بکنی خسته میشی. ذات آدم اصلا تو نمیتونی از این بگذری. برای همینم بلده و میدونه که چیکار بکنه، کی چه راهکاری ارائه بده و اون مشکل رو واسط حل بکنه. این خیلی هنر میخواد، این که بدونی کی چه راهکاری رو ارائه بدی با اون ابزار. اینا میگم همش به این خاطره که من چیزی که خیلی خیلی متافور رو قبول دارم اینه که میدونه چه ابزاری در اختیارشه و هر ابزار چقدر پتانسیل داره. اینه یه سری بازی‌ها رو من عشق میکنم، مثلا یاکوزا نمیدونم رفتی یا نه، اونم یه سری جاها همین جوریه. مثلا یه چیز عجیب و غریبی به تو نشون میده که تو اصلا میمونی اینجوری که what the fuck و خیلی نرمال از روش رد میشه. میگم کامندینگ نیست و مثلا اگه دقت نکنی اصلا رد میشه، متوجه نمیشی. همین الان من به درگن تمپل که رسیدم اسکول واسط نمیکنم. ببین از پشت پنجره صرفا یه سری چیز میبینی، حتی میتونی رد چی اشاره‌ای نکنه ولی میبینی تو که what و فیلم هندی نمیشه، فیلم هندی نیست که 150 تا زوم بزنه روش. تنها چیزی که این بازی میخواد توجهه، تنها چیزی که این بازی میخواد، اینو میخواستم بگم که دوباره به این قضیه اشاره کردم، تنها چیزی که این بازی میخواد اینه که کاش یه سری جاها مخاطب یا مارکت مثل چوپان دروغگو نبود که هر آشغالی که میاد، هر اثری که میاد الکی نمره خوب بگیری یا بگن وای چقدر شاهکاره، که مخاطب پیش خودش بگه خب چرا امسال هر چی داره میاد شاهکاره، چرا هر چی داره میاد گراوند بریکینگه، چرا هر چی داره میاد خیلی خوبه. و واقعا بپذیری این رو که متافور خوبه و الان بحث چوپان دروغگو نیست یا مثلا ما یه سری فن بوی نیستیم که الکی بگیم متافور خوبه.
بره اعتماد کنه و لذت ببره. نمیدونم چطور این اتفاق میتونه بیفته، چون مثلا میگم تو بری شین مگامی تنس 3 رو بازی کنی خیلی میگم بازی خوبیه، بری شین مگامی تنس 5 معمولی نه ونجنس بازی کنی، یه سری بازی رو بازی کنیم بیای متافور، اصلا اینا هر قدمی که دارن میان جلو فقط دارن قدم به قدم میان جلو، ولی مثلا سری کال اف دیوتی 10 قدم ریده و یه قدم اومده جلو همینجوری که وای برگشت شاهکار بهترین فوق العاده است، در صورتی که هنوز 9 تا قدم عقبه. میگم هنوز واقعا کاری نکرده. خوب شد به این موضوع رسید، ترانزیشن خیلی تمیزی بود به این موضوع زدی. چیزی که جامعه و پلیرها که هممون هم جزوشون هستیم، یعنی من اینجوری نیستم که جفتمون اینجوری نیست که خب نه ما خیلی پلیرهای خاصی هستیم یا نه ما جزو افراد یونیک جامعه هستیم، نه دارم فکت میگم. در واقع چیزی که هستش اینه که دنبال چیزی هستن که اگر قرار یک قدم یک اثری بره جلو، دوست ندارن این اثر یک قدم به راحتی برداره و بره جلو، دوست دارن که این اثر 3 قدم بره جلو 2 تا بره عقب که اون یه قدمه به چشم میاد. چی میگم؟ دوست دارن یک سقوطی داشته باشه که اوج دیده بشه، اوج هم تاش 1 قدمه 2 قدمه، ولی به واسطه اون سقوط تو اون اختلافه رو حس می‌کنی و اینجوری که حاجی مثلا ببین چقدر مثلا نوآوری داشت، چقدر نسبت به بازی قبلی مثلا فلان کرد، چقدر این کار خب ازم نسبت به بازی قبلی فلان کارو بیسار کرد، این کارو انجام داد، فلان کارو بیسار کارو کرده. خب تو یه سری چیزا هم لنگ زده، یه سری چیزا رو بدتر کرده، یه سری ضعفا رو مثلا اصلا جدید بهش اضافه شده به واسطه اینکه مثلا تو این سبک جدیدی وارد شده تجربه نداشته. ولی همینجا که نه مثلا کاری که انجام داده خیلی خوبه، این همین که رفته این سمت قابل تحسینه. دنبال این نیستن که خب آقا من یک اثری داشتم که این خوب بوده و اومده همه چیزش هر چیزی که خوب بوده رو عالی کرده، این بورینگه واسه شون. میشه همونجوری که من خودم اشاره کردم گفتم همه چیز خیلی فلت عالیه، تو بالا پایینی نداری بگی این نقطه قوت این نقطه ضعفشه. و ولی الان چیزی که میخوان همینه، یارو اینجوری که ببین من بذار گیم آف دی که میخوام بدم، چیزی که میخوام انتخاب کنم واسه گیم آف دی یک نقطه ضعف بزرگ داشته باشه، یک ولی خیلی گنده‌ای داشته باشه، به ازای اینکه مثلا یک نقطه مثبت خیلی خوبی هم داشته باشه که خیلی تاپ باشه، می اختلاف ایجاد بکنه، این اختلاف خوب و بده اختلاف ایجاد کنه، تنش ایجاد میکنه، دراما ایجاد میکنه، بحث ایجاد میکنه و میان صحبت میکنن راجبش. این میشه اون تاثیرگذاری، یعنی سوراخ تاثیرگذاری رو پیدا کردن. مثلا اینجوری که من بیام یه خوبی خیلی زیاد بذارم، یه دونه خوبی 2 تا خوبی 4 تا چیز بذارم که مثلا خیلی خوبه که حالا اونایی که طرفدارشن بیان خوبی‌ها رو ببینن، 2 تا چیز بدن بذارم اونایی که اونایی که طرفدارش نیستن یا مثلا طرفدارش هستن و مثلا حس کردن بازی مثل قدیم نیست، بیان به اونا گیر بدن، حالا بشینن خودشون عقب لذت ببرن دیگه. بحث پیش اومده پیرامونه که مثلا چیز خوبه، قطعا پیش میاد. ولی چقدر ممکنه پیش بیاد که بگن آقا متافور بازی عقب‌گرد نسبت به بازی آتلوس، بگن که متافور نسبت تو خیلی از زمینه‌ها پسرفت داشت. اگر متافور الان اومده بازی بهتری شده، در عوض تو 2 تا زمینه تو 2 تا موضوع پسرفت داشته، تو 2 تا چیز ضعیف‌تر بوده. منی که هیچ کدوم رو بازی نکردم میگم حس دارم میکنم که الدن رینگ آتلوسه متافور. آره. حس میکنم که هر چیزی که داشته، تازه حالا الدن رینگ هم جزو همون مثالایی که 3 تا قدم جلو 2 تا عقبه. دقیقاً اون همون می‌خواستم بگم، خود الدن رینگ هم هنوز خطاهایی داره که مثلا میگی بابا این ولم کن. خطاهای ساده ها، یعنی خطایی که تو راحت اینجوری، حالا اون یه بحث دیگه است، ولی ساده است، اینجوری که از همون خطایی که تو یه لحظه فکر می‌کنی راهکار ارائه میدی واسش. اما متافور اینجوری که خب میگم منی که هیچ تجربه‌ای نداشتم، حتی تو این سبک میتونم بگم تجربه‌ای نداشتم، میفهمم که آقا میدونی انگار مدل رو میفهمی، انگار اون اپروچ رو میفهمی، گره رو اومده دستت که آقا این بازی پیشرفت کرده، فلان کار این نوآوری نسبت به عنوان قبلی خودش انجام داده. نوآوری نیومده صنعت ویدیو گیم رو متحول کنه، مثلا فلان کنه، مثلا بخواد پرسونا 5 مثلا وی آر بده جلو، مثلا بخواد بازی کنه فلان. اومده از تمام ابزاری که داشته یه لول بهتر استفاده کرده. اون سیر پختگی رو میفهمی تو اثر قبلی که رسیده به متافور. بازم ببین این حرفا از زبون کسی داره میاد که اینا رو بازی نکرده و احتمال خودت راجع به این قضیه بتونی خیلی بیشتر نظر بدی و صحبت بکنی. میخواستم بگم حالا من به عنوان آدمی که مثلا اولین تجربه‌ای که از کل سری بازی شین مگامی تنسه یا پرسونا هر کدوم بگیم با پرسونا 5 داشتم، هنوز یه سری جا اون واسم جادویی تره. خب خیلی پاپولارایز کرد یه سری چیزا رو و تو وقتی میتونید اون شکلی هم تاثیرگذاری داشته باشی هم کلی مخاطب جذب کنی، مشخصا خیلی بیشتر
به یاد میمونی. اگه همین متافور نتونه اون تاثیرگذاری رو داشته باشه، نتونه اونقدر مخاطب جذب کنه، بازم ملت متاسفانه پرسونا 5 یادشون میمونه. و به طرز احمقانه‌ای خب مارکت یه سری جا اخلاق میده به مخاطب، اخلاق بد میده و اینطوریه که الان مثلا تو 3-4 سال اخیر مگه ندیدید خود مخاطبم میاد اینطوری میکنه که ای بابا اوور دیلیور کردن این بازی‌ها چقدر بد. خب الان الدن رینگ اومد، بالدرز گیت 3 اومد، حالا هم سر متافور یه سری جای این بحث هستش که چرا تو باید انقدر به مخاطب بها بدی یا اوور دیلیور کنی. اصلا یعنی چی اوور دیلیور کردن؟ ولی آره من الان مثلا نگاه میکنم متافور هنوز فکر کنم به 3-4 میلیون نسخه فروش نرسیده و اینطوری هم که بابا ولم کن، این باید یه چی در حد پرسونا 5 می بود. چون پرسونا 5 حالا نمیدونم تو چقدر باهاش درگیر بودی ولی من اون زمان یادمه این اصلا ببین مخصوصا هرچی ما بیایم عقب‌تر، نه تنها از 2020 به قبل مخصوصا نه تنها مخاطب یه سری جاها کمتر درگیر بود با یک سری چیزا، کلا JRPG چیز نیشی بود، اصلا انیمه فن نداشت. خب یعنی اون شکلی که پرسونا 5 یهو محبوب شد اصلا یه چیزی که واسه من هنوز جادویی، هنوز پرستیدنیه. نمیدونم چطور متافور میتونست همچین چیزی رو داشته باشه یا دوباره به دست بیاره، یا نمیدونم واقعا اصلا نمیدونم چی باعث میشه که نتونه این کارو بکنه که مخاطب فن، مخاطبی که اطلس فنه بیاد اینطوری کنه که متافور همون پرسونا 5 ولی بدون روح. من خودم دیوانه‌وار پرسونا 5 رو دوست دارم. خب یعنی هر چی از پرسونا 5 هست دارم، جدیدن بازی موبایلش میخواد بیاد پیگیر اونم هستم، ولی واقعا اینطوری هم این اصلا یه چیزی که نمیشه بهش بی توجهی کرد. یعنی هر کاری که میکنه تمام، مثلا میگم خود پرسونا 5 تو اگه بری بازی کنی یا پرسونا ها رو، خب اینا توی ژاپن مدرنن، مثلا میگم همون داستان دنیا رو نمیاد به تو بگی، نمیاد ترک کنه، چون چی آقا همون ژاپن مدرن 99% داستانو تو همون داستان واقعی دیگه، چرا من یه سری چیزا رو دوباره ترک کنم واسه تو؟ متافور از دنیایی که خلق کرده، تمام داستانی که داره میگه، هر چیزی که در آورده یه قدم رو به جلوه، بعد تو میای به من میگی این بیروحه. با من خودم بازی کردم شین مگامی تنسه 3 یکم بازی کردم، 5 بازی کردم، ونجنس رو نه، ونجنس هم اگه بتونم میرم، پرسونا 5 و یه مقدارم 3 و بیشتر دیدم، مثلا 70%ش دیدم تا اینکه بازی کنم. خلاص شهر نمیشه داداش، می حس میکنم دقیقاً همینش بده. نمیدونم چجوری میتونم هم چیزی بگم. یه سری چیزا هستش که انقدر سابجکتیوه، انقدر برداشت‌های مختلفی میشه داشت، انقدر یه حس به خصوصی رو تو تریگر میکنه که مثل پرسونا 5 نیستش که من بیام به تو بگم که آره این تو ژاپن مدرن، یوآیش استتیکلی فوق العاده است، اینطوری اونطوری، برو بازی کن حالش میبری، گیمرها هم با جاز آشنا کرد. ای ولی میمش هنوزم هست. متافور یه جوریه که اصلا یه جوری نمیشه تعریفش کرد، نمیشه شرحش داد. یه بذری رو تو ذهن تو میکاره، یه کاری رو میکنه که تو مشخصا نمیتونی بگی، چون میدونی هر کاری بکنی طرف میره برداشت خودش رو مثلا میکنه از اثر، و حس میکنم هارد تو سله، یعنی خیلی هارد تو سله که مخاطب رو بفرستی سمتش. من می‌خواستم بگم که احتمال خیلی چیزه، خیلی شاید راحت‌تر باشه بعدم بخواد بره سراغش. یه دلیلش خب اینه که دنیای به هم پیوسته‌ای توی ویدیو گیم نداشته که مثلا بخوای بگی که آره مثلا پرسونا از کجا شروع کنیم نداره بازی. متافور ریفاندوزیو بفهمید خیلی خوش اومدید. اینجوری که اوکی پرسونا فلان اومده، پرسونا 5، پرسونا 3، مثلا پرسونا ریلود فلان، شین مگامی تنسه، میدونی اینا که خب اوکی از کجا شروع کنم، چیو بازی کنم، به چه اوردری مثلا برسم که بخوام بازیش کنم و اینها. از این نظر من خیلی راحت‌تر می‌دیدمش که بخواد پلیرها برن سمتش. از یک نظر دیگه ستاپی که داره توش روایت میشه خیلی شاید اوورال واسه مردم جذاب‌تر باشه. به نظر من مردم خیلی خوب فاز فانتزی رو دارن و دنیای اون مدلی رو دارن. چیزی که هست اینه که قابل مقایسه با بازی قبلیش نیست، همون طوری که الدن رینگ قابل مقایسه با اثری مثل بلادبورن، مثل دارک سولز نیست. ببین همه چیشون یکیه. خب یعنی تو اصلا خیلی جاها کانکت می‌کنی اینها رو با هم دیگه، خیلی جاها مقایسه می‌کنی چون ادامه اونه. اما اینو در نظر داشته باش، ببین این اثری که الان خلق شده درسته که ادامه اونه، درسته فکر اونها پشتش بوده، هر چیزی که هست، اما بپذیر چیزی که خلق شده داره در یک لیگ دیگه‌ای فعالیت میکنه، داره تو یک دنیای دیگه بازی میکنه، اصلا یک چیز دیگه‌ای داره حرف میزنه. هر چقدر تو بلنینگو بیای با چیز مقایسه بکنی با دارک سولز، نه اینجا خوب نیست، طراحی وپناش فلان، باید در تمام مدت تو اینو در نظر داشته باشی که الدن یک بازی اوپن ورلد برخلاف هر بازی قبلی که تا الان مثلا فرام سافر داده بود. اینو نمیتونی حواست نباشه. باید ببینی که خب اوکی من اینا رو مقایسه میکنم، در نهایت از این زاویه باید بررسی کنم که نسبت به اینکه
وارد یک فضای دیگه‌ای شده چقدر موفق بوده. حالا میام ازش انتظارات من به عنوان یک بازی اوپن ورلد رو واسش بیان میکنم، از اون نظر بررسیش میکنم، میگم که بله الدن که حالا اومده برچسب اوپن ورلد زده رو خودش، فلانجا نباید این کارو بکنه، فلانجا نباید. اینجا دیگه تو نمیتونی با قبلی مقایسه کنی، چون تو قبلی چیزی نداره در این رابطه بخواد صحبت بکنه و اینو باید بپذیری که وقتی این اثر رفته وارد یک دنیای بزرگتری شده، تو باید با دنیاهای بزرگتر مقایسهش بکنی. چجوری میشه بگه این بازی بیروحه نسبت به پرسونا که تو توی پرسونا یک ژاپن امروزی داری، یک منطقه خاصی داری، یک لوکیشن محدودی رو داری میشه گفت، و اینور تو یک دنیایی رو داری، قلمروهایی رو داری، فصل داری، روستاهای مختلف، شرایط مختلف، همه چی متفاوته و تغییرات فصلی و نمیدونم ظاهری و هر اقوام مختلف داری و ببین چجوری همه این کارهایی که این انجام داده چجوری روح دمیده توی این کار و این دنیا رو اینقدر واقعی کردی که من باز دوباره تکرار کنم اون حرفو زدم که احساس می‌کنم که صرفا دارم دنیای خودم رو با یک عینک دیگه‌ای می‌بینم. چجوری ممکنه این اصلا روح نداشته باشه؟ اگر روح نداره من چجوری اینقدر احساس می‌کنم نزدیک به دنیای منه؟ مگه میشه؟ من دقیقاً چیزی که گفتم که اصلا حس نمی‌کنی بازی، حتی راجع به شخصیت‌ها گفتم حس نمی‌کنی کسی اینا رو نوشته، حس می‌کنی اینا رو دیدی قبلا، احساس می‌کنی مثلا از روی نفر برداشتن. یکی از بدترین حسایی که تو فیکشن و مدیوم میگیرم این چیه؟ جایی که حس میکنم یک نفر اینجا تصمیم گرفته من این حس رو داشته باشم، اینجا تصمیم گرفته مثلا فلان چیزو بنویسه که من مثلا اینجا این فکر رو بکنم، حس میکنم طرف چی نوشته. آره. و این خیلی حال به هم زنه. متافور اصلا همچین چیزی نداره و اتفاقا حالا با اعتراضی که من کردم فست سلینگ اطلس بوده، تو کمتر از یه هفته به 1 میلیون نسخه فروش رسیده، ولی خب اون همه حرفی که زدم برای همینه چون هرچی ما اومدین جلوتر مخاطب بیشتر شده، مخصوصا از 2020 اینسیدنت به بعد و یک سری چیزا معروفتر و محبوبتر شده. یه سری جا گیج میشم که کی قراره به روزی رو ببینم که مثل الان پرسونا 5 که تا 10 میلیون نسخه فکر کنم فروخته، متافور هم حداقل نصفش بفروشه. احتمالاً هم با زمان چیز بشه، ولی چون یا زمان مناسبی ریلیز نشده یا اینکه خب فکر میکنم متافور سومین گیم امسال آتلوس بود، یعنی خیلی سنگین شلوغ بود امسال و خب میدونی فضا واسش نذاشته بود انگار. یه چیزی بگم برای تو هم پیش اومده یا نه؟ اصلا هر از گاهی دقت میکنی مثلا دیگه سیلرینگ امسال اومد، منظورم اینه انقدر گیم اومده انقدر چیز میز داره میاد. آره من مثلا یهو نگاه میکنم اینجوریام چقدر ما چیز خوب داریم، 2-3 سال چیز میز اومده توی یه سال. باید زمان داد به متافور و عملا یه جوری شده که به ما که داریم راجعش صحبت میکنیم خیلی سریع رفتیم سراغش که داریم راجعش صحبت میکنیم، بخواید به نسبت نگاه کنیم و خب شلوغ بود امسال، سال به نسبت شلوغی بود، بازی خوبی هم همین اکتبر هم که اومدش متافور اومد ماه به نسبت شلوغی بود، یعنی عناوین خفن و باحالی اومدن و بازی فرصت نکرده خودشو نشون بده. چرا؟ چون از خود استودیو آتلوس هم ما دوباره گیم هایی داشتیم و یهو این 3 تا گیم دادن، 3 تا گیمی که خب هر کدومش خیلی خوب بود و مثلا پیشرفت کرده و اینها بود و یهو اون اثر بزرگشون رو می‌بینید تو مثلا چقدر بیلداپ کرد واسه دراپ کردن الدن رینگ، یعنی مارکتینگ غربی رو می‌بینی چه جوریه که چقدر بیلداپ کرد فلانجا تریلر نشون بده، این تریلر رو به اون وصل کن، بیا اینجا مثلا یهو یه آرت بنداز وسط اینو این کارو بکن، مخاطب و هایپ نگه دار که تو یهو مثلا بازی رو دراپ بکنی، بعد مثلا دوباره چقدر تو درگیرش بودی که دی ال سی داره نداره فلان، یهو رندوم خب بلند میشی یه شب نصف شب میگی مثلا آرت گذاشته شادو اف دیرتی، میگی وات دی فاک این چیه، من قرار دی ال سی داشته باشه، مثلا چی شدش، چرا این شکلی شد ماجرا. قدرت مارکتینگ رو مثلا می‌بینید دیگه چقدر بلدن، یعنی چقدر غربی ها خوب بلدن و اونور چقدر تو پشن پروژکت بودن شرقی ها خوب میتونن وقت بذارن. همین پشن پروژکت فانتزیانا تو در نظر بگیرید 2 سال پیش رو موبایل اومده، من نمیدونستم، بعد الان که داره دوباره منتشر میشه بازم انگار مارکتینگ نداره. من اینطوریم که این آخرین پروژه‌ایه که لژندری ترین کارگردان و کامپوزر و کلی آدم خفن دیگه دارن روش کار میکنن و تموم بعد این تو میخوای به من بگی این یک لاو لتر، یک پشن پروژکت، یک تکرار مثلا اون یه بازی مثل فاینال فانتزی 6 و اصلا مارکتت کو؟ من خیلی دوست دارم هم چیزیو ولی what the fuck. ببین تو حساب کن یک گیم غربی داشته باشی که مثلا الان فکر کنم متافور 10 سال روش داره کار میشه، زمان خیلی زیادیه داره روش کار میشه و تو حساب کن چه بیلداپی میکنن واسه یک بازی که از استودیو محبوبی هست، استودیویی که کارهای خوبی از خودش نشون داده،
مثلا این همه سالی که داره روش کار میشه، یعنی تا 2-3 سال بیچارت میکنن، هر سال یه تریلر بده، حالا یه تیکه گوشه‌شو نشون بده و یه کاری مثلا هایپ نگه داره و فلان و یه جایی یه دمو ریلیز کنه، یه جایی بحثی بندازه، یه جایی قدم اشتباه از قصد بردار که دوباره سر زبونا بیفتی. ببین همه اینا رو تو مارکتینگ انجام میدن و این میشه که الرینگ میاد به یهو میتره کنه. چجوری تونستی چیکار کردی؟ اینجوری میشه که وقتی DLCش میاد همه به این فکر کنن که DLC تا حالا شده گیم اف دی بشه. یهو همچین چالشی واسه مردم مطرح میشه. یه چیزی نمیدونم یادته یا نه، الدن رینگ اصلا مارکت جینیس بود تا حدی که تمام تریلر گیم پلی که اینا میدادن اصلا چیز جدید بهتون نشون نمیدادن، باعث میشد نظر منفی بیشتر سمتش بره یاد باشی. یا حتی موقعی که نتورک تست اومد همینطوری بودن که این هر چی داره تکراریه، همه چی ریوز اسست و اینا، ولی با این حال وقتی اومد انگار چون یه حالت وقتی یه چیز تلس میشکنه خیلی بیشتر توجه میشه بهش دیگه، مثلا همین ووکونگی که مثلا هرچی گیم پلی نشون میداد بازم ملت باور نداشتن و چون هرچی بیشتر باور نداشتن یهو بیشتر سورپرایز میشدن. در صورتی که حالا از این یه مقدار بگذریم، الان سرچ کردم دسامبر 19 2016 پروژکت ریفانتزی برای اولین بار اناونس میشه و کاملا میره تو سکوت خبری تا همین پارسال و در ادامه همین موضوع به نسبت این حرفایی که زدیم من به این بخش قضیه توجه نکرده بودم. اتفاقا نیمه پر لیوان هم میشه که توی این شلوغی، توی این شرایط، با این همه گیم و این حالت بازم تونست فست سلینگ باشه و توی هفته سریع 1 میلیون نسخه بفروشه. ولی خب من نمیدونم چرا این کرمر رو دارم، ولی اذیتم میکنه چون میبینم که آقا یه چیزی مثل یونیکورن و اوورلورد چیه، همونی که بازی ادرس من بازی کردم، اونم 1 میلیون نسخه فروخته و من نمیتونم تصور کنم چه جوری اینا یه اندازه فروختن. چی میگم؟ اوکی قبول، خوب چیز کرده، ولی هر زمانی میومد به نظر من میتونست فصل سری یا آسوس بشه چون پشتوانه زیادی داشته باشه. اما اینکه اوورال چقدر بفروشه و اینکه چقدر توجه از مدیا به خودش بگیره اینه که زورت میاد. اینه که ای کاش مثلا امسال نمی اومدی و بازم روی این حساب نیست که تو بازیار اینجوری که ای بابا کاش نمی اومدی سال بعد میومدی بهترش میکردی، تو اینجوری که ببین تو اینقدر خوبی کاش سال بعد می اومدی مردم بیشتر میدیدنت، دلت میسوزه، میگی تو خیلی خوب واسه زمان خودت خیلی جلویی. قشنگ همینه. دو تا بدبختی داره. یکیش این که الان خیلی کلا گیم‌ها یه حالت مدیا فیوریبیلیتی به خودشون گرفتن و مهم اینه الان تو اینترنت چی محبوبه، منتقد یا مخاطبه، فقط به اون توجه میشه. یکی اینکه گیم یه فرقی که میکنه و شاید یه سری جا ناراحت کننده است، فقط متافور نیست. اصلا فکر نمی‌کنم صحبت ما یه سری جا فقط متافور باشه، به کمک متافور داریم راجع به یه سری چیزا صحبت می‌کنیم. و یکیش و اینکه گیم‌ها یه بار ریلیز میشه و بعد از اون دیگه مارکت نمی‌کنن. واسه گیمی که ریلیز شده نه دوباره قرار منتشر شه، نه مارکت می‌کنن دوباره و تمومه. یعنی اگه فیل شه تمومه. اینی که مثلا آدم اذیت میکنه. بارها نه، ولی مثلا من مورد دیدم که فیلم موفق نشده، یه بار دیگه واسش مارکت کردن، یه بار دیگه رفته رو سینما رو پرده و یهو گرفته. همچین فرصتی گیم نداره و خب ای بابا چی بگم دیگه، اینداستری خوب چیز نشده دیگه. بخش خیلی قابل توجهش به خاطر خود یونیک بودن این گیم و کلا سبکشه. تو بازار داغ سولز لایک ها رندوم سولز لایک تریلر میده مثلا یه بیادش اینجوری که دیگه درجا مثلا یه هفته راحت مثلا 1 میلیون میفروشه. میگه که چی شد مگه مثلا متافور بازی ضعیف‌تری نسبت به یا مثلا چی شده که نتونسته بفروشه. اینجوری که خب تنها دلیلش مارکتینگه. تنها دلیلش اینه که خب آقا اینا اینجوریه که ببین ما بازیمون خوبه دیگه، حالا بازی کنیم دیگه. دنبال این نیستن که سود فلان بیسار مثلا ما بتره کنیم، ما همه جا مثلا خفن میشیم، مثلا سوژه اخبار بشیم. اینجوریه که نه اتفاقا سوژه نشیم هم راحت‌تر کمتر دراما داریم. یعنی از این فرصت‌های این مدلی این شکلی استفاده نمی‌کنن، بدون حاشیه کارشون رو پیش میبرن، کارشون هم خوبه. دهن سرویس بازی داده بعد یه هفته نگذشته اینطوری میکنه کارگردانش. آره درست کردن یو آی تو مخه بابا. من واقعا نمیفهم چرا مارکتینگ نکرده. یعنی اینقدر اپروچ مختلفی دارن. یعنی تو اونور ویچر و نسخه بعدیشو اینا اینجوری که داداش چیکار کنیم ویچر بدیم بیرون، یعنی اینو گفتن تریلر دادن. خب یعنی همونجا ایدهش مطرح شد با هم دیگه مثلا 4 تا رفیق با هم صحبت می‌کردن تو. آره بعد اینجوری یارو مثلا از خونه اومد شرکت دید حاجی تریلر دادی واسه ویچر کی؟ بعد مثلا اینجوری که آره ماجی من دیشب گفتم با خانومم داشتم حرف می‌زدم گفتم یه ویچر بدیم. من پلیر چرا باید زور بزنم؟ منی که مثلا اینقدر تریبون ضعیف‌تری به نسبت تو استودیو دارم، چرا من باید تلاش کنم واسه که تو رو معرفی کنم؟ دقیقاً
فقط یه چیزی که شیرین و تلخ طوری واسم حداقل خوشحال کننده است اینه که حداقل پابلیک ایمیجشون به نظر میاد که مثل اسکوئرنیکس نیستن که هر چی میدن مثلا اینا 6 7 میلیون نسخه راحت میفروشن، بعد هی اینطوری میکنن انتظارات اونو برطرف نکرد و چون برطرف نکرد هی پلن عوض میکنن. حداقل خوبی اینا اینه که به محض که 1 میلیون نسخه میفروشن درجا مثلا چیز میکنن، یه سلبریشنی میذارن، ایول مرسی دمتون گرم خیلی خوشحالیم که 1 میلیون نسخه فروختیم. و یه جاهایی فاز میازاکی توری داره، اصلا نگاه نمیکنه گیم موفق میشه یا نه، درجا داره رو گیم بعدیش کار میکنه، اصلا واسش مهم نیست و این واسه من خیلی عزیزه. مثلا میگم نمیدونم اینو میاز چی گفتم مثلا میازاکی اون موقع که دیمن سولز میاد مثلا قبل از اینکه محبوب بشه، قبل از اینکه فروش داشته باشه، قبل از اینکه اون منتقده یا خود اطلس دقیقاً بازی رو تو غرب منتشر کنه داشت رو داکروزه کار میکرد. این منتالیتی رو من خیلی هستم، یارو وای نمیسته که پرو چیزی که ساخته موفق بشه که همون رو ادامه بده یا مثلا حالا میلکش کنه، این کارو بکنه اون کارو نکنه. البته این میلک کردن در حالتی که پرسونا 5 دارن میدوشن و گاو چیزی توش نمونده یه ذره یه جوریه، ولی خب حداقل به نظر فیکس میان. کارگردان میدونه کارم کار هنریه و باید این تیمم رو پوش کنم که اثر بعدی رو خلق کنه. دیگه اینکه چقدر فروخته و فلان اینا من فیدبک ها رو میگیرم، بله از تیم مثلا فروش و اینا میگیرم که یا مثلا کامیونیتی مختلف میبینم که اون فیدبک ها چه جوری بوده، حالا تیم مختلف بخش رول های مختلفی دارن نگاه میکنن، سوشال مدیا رو بررسی میکنن، آره مثلا فلان موضوع نقص داشته میرم مثلا آپدیتش میکنم، پشمتو میدم فلان اینا. ولی کار منه که این تیم رو هدایت بکنم که مسیر خلق اثر بعدی رو هموار کنم و به اون فکر کنم. دیگه وقتی اثر رو دادم بیرون دیگه به من ربطی نداره که آقا این اثر 2 میلیون فروخته یا 10 میلیون فروخته یا مثلا 15 میلیون، هر عددی. واسه من مهمه که اثر بعدی از این بیشتر بفروشه، تازه اونم با اپروچ این که بفروشه، نه واسه اینکه پول در بیارم. نه من نمیتونم آروم بشینم، من نمیتونم ببینم که میتونم یه کار بهتری انجام بدم و انجامش ندم، که من معطل این وایسم که حالا ببینم اینا چی میگن که بعد من چی کار کنم. نه من آردی میدونم دو سه تا قدم بعدم چیه و میرم جلو و بعدش حالا فیدبک های مختلفم میگیرم و تاثیرش هم به موقع میذاره. ولی که بخوام وایسم که ببینم فروشم چه جوری بوده، حالا اگر تکنیک مثلا فرمول بازی سازی اینجا جواب داده تو بازی بعدی هم مثلا دوباره تکرارش کنم، نه واقعا اینجوریه که این به درد من میخوره. خودش مثلا میازاکی اینجوری بود که حس کرد که دیگه خب اون فرمول خطی که داشتش دیگه به درد نمیخوره، دیگه جواب نمیده واسه چیزی که میخواد. اومد گفت اوکی چیزی که من میخوام اوپن ورلد به دردش میخوره، اون چیزی که من میخوام برسونم، اون قصه‌ای که میخوام برسونم، اون هدفی که دارم واسه بازی بعدیم نمیتونه تو روایت خطی مثلا بیاد، تو اون گیم پلی خطی بیاد روایت بشه. گفتش که از یه ابزار دیگه استفاده، حالا یه دفعه میری شاید از سراغ یه ابزار دیگه. همینه آره، یعنی اینا اینجوریه که خب اوکی ما بریم جلو و بهترش بکنیم، به من ربطی نداره چقدر فروش میکنه اینا، من دارم کارم انجام میدم و همینم هست که اتفاقا فروش میکنه، چون یارو داره به تایمی که به فروش بکنه داره به کوالیتی فکر. یه چیزی یادم افتاد، ریش روبین میگه من هیچ وقت به مخاطب اهمیت نمیدم، هیچ وقت. یه آرتیست، یه هنرمند باید از وجود خودش برای خودش فقط یک اثری رو بسازه، اصلا هنر یعنی این. و به طرز جالبی وقتی این کارو میکنی دقیقاً بیشتر داری به مخاطب اهمیت میدی یا برای مخاطب کاری میکنی، چون وقتی میخوای با آمار بری جلو در نظر بگیری مخاطب چی میخواد چی نمیخواد نمیتونی، ولی وقتی روح خودتو تو اثر میذاری مخاطب یه جوری اصلا چیز میشه که مثلا من تو الان میشیم تو اسکول میگی متافور جادوت میکنه دیگه. اون جادوی از اون واقعاً از درونش اون فرد میاد، درون اون اثر میاد، اون جادویی که ما ازش صحبت میکنیم، میگیم چه جوری درگیرت میکنه، چجوری در عین حال که میتونی راجع به دونه دونه جزئیاتش ساعت‌ها حرف بزنی، موقع حرف زدن بهش یهو لال میشی، نمیدونی از کجاش بگی. همه اینا از اون جادویی میاد که آقا خوب کارش رو انجام داده، اون تیم یا اون فرد تو هر زمینی که هستش اینقدر خوب انجام داده که رسونده چیزی که می‌خواسته و تو همینو میخوای از اون طرف. میدونی من میتونم بگم آره نه من ازش این انتظار داشتم که فلان کنه بیسار کنه، اونم به این گوش میداد، من تو بازی بعدی این کارو میکرد. خب بعد تو بازی بعدی تو اینجوری که نه من دوست نداشتم مثلا این کارو بکنه، چرا؟ چون مثلا تو 2 سال بعد آدم دیگه شدی مثلا فرق. اگه بخواد به حرف من و تو گوش بده که مثلا این کارو بکنه موفق نمیشه، واقعا به موافقتی که الان هستش نمیاد، اون جادوی خودش رو نمیتونه بیاره توی کار. جادوی دقیقاً همینجاست که اثر میکنه که تو عوض میشی برای اون اثر. میگه اوکی من چرا با اپروچ 2 سال پیشم دارم به این نگاه میکنم، یک بازی که مثلا جدید اومده، یک فیلمی که دارم جدید میبینم و
بین اون اثری که اثر قبلی که من ازش تجربه کردم مثلا 5 سال فاصله بوده. چقدر دیدگاه من عوض شد، چقدر کاراکتر من خودم شخصا عمیق‌تر شدم، به مسائل میتونم عمیق‌تر نگاه کنم و حالا نگاه می‌کنم ببینم اوکی این اثری که من الان بعد 5 سال رفتم سراغش، اون شخصی که اینو واسه من تولید کرد، استودیو، اون فرد این اثر رو خلق کرده، آیا احترام گذاشته به یک نفری که 5 سال گذشته از اثر قبلی و این تونسته اون عمق رو برسونه که آقا نگاه کن تو این 5 سال من داشتم رو این کار می‌کردم. این نبوده که من 4 سال مثلا نشستم دارم استراحت می‌کنم، سال آخر مثلا یه چیزی برسونم که صرفا ددلاینش بوده مثلا بعد 5 سال بخوام تحویل بدم. اینه که یارو کارش تموم میشه بلافاصله به کار بعدی داره فکر میکنه که بتونه برسونه که آقا من اگر داشتم رو این مسائل کار میکردم واقعا داشتم کار میکردم، واقعا این درگیری بوده، داشتم به این فکر میکردم که بتونم این مشکل رو حل کنم و این خوبی‌ها رو مثلا اضافه کنم جلوی این بدی‌ها رو بگیرم و من و تو همینجوریم که دمت گرم نیم چی بگم من بهترین دیگه کاری کردم. همه اینا الهام از زلاست، یعنی اینا تمام دنیاست. محدود به زمان نیستن. هنوز که هنوز راجع به زلا صحبت میشه. آخه انقدر اثر چیز مختلفی داره که تو اینجوری خب من راجع به چی صحبت کنم؟ راجع به المان‌های توی خود اثر صحبت کنم، بیام مثلا چه می‌دونم لول دیزاین دانجناشو در نظر بگیرم، اون موزیک اون که حس وحشتناک فوق‌العاده‌ای میده رو اون خیلی بالا کنم. ویدیو من اینجوری بودم که ببین موزیک رو اول میشنوی و اینجوری که وات فاک این چیه و این چرا یا چی داره میگه اصلا حرفش چیه، بعد میبینی 2 دقیقه بعد داری با موزیک هد میزنی اصلا خدا لعنتت کنه. فوق‌العاده است. اصلا راجع به چی صحبت کنم؟ راجع به اون حس آبرنگی که داره صحبت کنم، لوکالیزیشنش صحبت کنم، عوامل خارج اثر، مخاطب باشه چی باشه. بعد واقعا هم نمیتونید همونقدر که میتونی یه روز راجبش حرف بزنی، راجب هر جزئیاتی که بهش فکر کنی میتونی ساعت‌ها صحبت بکنی، همونقدر هم نمیتونی صحبت کنی راجب اون قضیه به خصوص، چون خیلی در هم تنیده است با چیزهای دیگه. دقیقاً مثل زندگی خودمون تو نمیتونی بیای بگی آقا من این مشکل رو دارم و براش نیای بگی آره مثلا 2 سال پیش اینجوری شد فلان شد این داستان شد این پیش اومد فلان مشکل رو برخوردم الان شاید این یهو میای به خودت میگی مثلا با رفیق دراجه فلان موضوع صحبت می‌کنی برگشتی مثلا به 5 سال پیش مثلا بعد 5 ساعت حرف زدن. نمیتونی بگی چون نیازمند یه سری چیزای دیگه‌ای هستش، از شرایط دیگه، از موضوعات مختلف لازمه صحبت بکنی چون اونا تاثیرگذار بودن. به خاطر همینه که تو همونقدر که دلت میخواد و میتونی ساعت‌ها راجع به یک موضوع خاص مثلا راجع به رنگ‌های متافور صحبت بکنی، همون قدم نمیتونی راجع به رنگ‌ها صحبت کنی بدونی که مثلا حتی بخوای به موسیقی اشاره کنی، به موسیقی اشاره بکنی و بگی که اوکی حتی اینا به هم دیگه مثلا ربط داره. یه چیزی من می‌خواستم بگم، یه عزیزی من یه ویدیو درست کردم در رابطه با کمدی بود، بعد یه جمله پیدا کردم خیلی به نظرم خوب بود، میگفتش تو برای شرح کمدی مثل میمونه که بخوای یک قورباغه رو مثلا چیز کنی، موشکافی کنی، تو کمدی رو میفهمی ولی قورباغه توی اون پروسه میمیره. من میگم یه سری جا هنر این شکلی نیست، هر چقدر موشکافی کنی یه سری جا دیزاین و استراکچر نیستش که همه اون چیزا رو بگردی نقطه به نقطه کنار هم بذاری و به اون نتیجه برسی که خب به این دلیل خوبه. خب اصلا اینطوری نیست، یه چیز جادویی و حسی که باید بگیرتت، فقط مخاطب باید اعتماد کنه. من شانس اینو داشتم که به خاطر که میدونستم اطلس خوبه و بازی کرده بودم قبلی‌ها رو، میدونستم هر چقدرم بد باشه یه جای اوج میگیره بهش اعتماد کردم. اون سکانسی که تو صحرا گالیکا چیز کرد، موزیک برای من پخش کرد، بهت گفتم موزیک داشت میزد، من توی صحرای خشک و خالیه توی ربات کریم انگار داشتم میدویدم، ولی موزیکی یه جور داشت میزد من اصلا گفت this is fantasy this is cinema. اینو نمیشه تعریفش کرد اصلا. اینو خب چی میخوای بگی؟ میخوای بگی اینجا نه چون نوت فلان فلانو داره میزنه داره رو تو این تاثیر رو میذاره؟ اصلا نشدنیه. اینه که خیلی سختش میکنه. من فعلا چیزی به ذهنم نمیرسه. حالا کمه واقعا نمیتونید محدود کنی به همینقدر صحبت. حالا همینقدری هم که میگم الان فکر 1 ساعت و نیم 2 ساعت شده صحبتی که داریم راجعش انجام میدیم. واقعا اینجوری که تو میگم چون خیلی شبیه زندگیته داری بازی میکنی، یهو خیلی دوست داری رندوم یهو صحبت کنی راجعش، بگی که آره من اینجا رفتم این اتفاق افتاد ببین چه باحال فلان چیزو تازه فهمیدم. اینکه بخوای بیای آماده کنی ستاپ مثلا راجعش بچی که من از اینجا صحبت کنم و فلان اینا سخته چون خیلی چیزای دیگه لازمه. من مثلا داشتم میگم که ویدیو خودم نیم ساعت شدش که داشتم راجع بررسیش صحبت میکردم و خیلی هم کلی داشتم حرف میزدم. بعد خب تو این نیم ساعته من نیم ساعت حرف زدم راجع به متافور، گفتم که آره مثلا فلان خوبی‌ها داره، این داستانا رو داره، اینجوریه فلان اینا. هنوز نتونستم بگم متافور مثلا چیا رو مثلا چه نکاتی داره، چه هنوز به هیچ اشاره نکردم من که نیم ساعت راجعش صحبت کردم. و اینم همین، یعنی هی راجعش صحبت می‌کنی و یه جایی واقعا چیزی نمیاد به ذهنت، بعد دوباره میری
دوباره بازی جادوت میکنه، میری تو محیطش قرار میگیری، بعد میگی راستی من می‌خواستم راجع به این حرف بزنم، راستی من می‌خواستم فلان موضوع بگم، اینو می‌خواستم بگم. دقیقاً همینه. الان من 2 ساعت داریم صحبت میکنیم، کلم داغ شده، ولی اینطوری هم چیشو بگم، سیستم آرکتایپشو بگم، کلاسشو بگم، تایم منیجمنتشو بگم، صبر کن، نه هیچی نگم، بذار بعد استعاره، تشبیه، خیلی چیز عجیبیه. و این اثرای اینجوری خیلی دقیقاً یه سری جا کمتر توجه میگیرم. مثلا خیلی هم مثال میتونم بزنم، چه یه سری جا حتی خود دارک سولز باشه که تو نمیتونی اون حس رو تعریف کنی. یعنی وقتی طرف بازی کرده تو میتونی بفهمی که یارو بهت میگه من دارک سولز بازی کردم، میفهمی آها تو اون حس رو گرفتی. من احتمالاً میتونم راجع به اون حس باهات صحبت کنم. به قول رزبوتن بود فکر کنم، میگفت از سولز لایک‌ها ممنونم که به یه حسی اسم دادن. سولز لایک فقط یه ژانر نیست، یه لول دیزاین نیست، یه حسه. برای همین ما خیلی بازی‌ها میگیم سولز لایک. یا مثلا یه بازی اوتر وایلد یا یه سری اصلا هرچی کمتر بدونی بهتره. واقعا وقتی ما همینطوری بگیم که این بازی سیاسته، حالا میبینید دیگه همین الان شوخی میکنم، میگم خب بچه‌ها امروز اکتیویسم امروز بس شد، تمام شد، امروز اعتراضاتمون رو کردیم بریم بخوابیم. قشنگ اینطوری به نظر میاد، انگار احمقانه است، ولی نه واقعا همچین چیزی نیست. و من نهایت الان فقط همین رو میتونم بگم، مخاطب باید اعتماد کنه و قضیه چوپان دروغگویی نیست. فرصت بده کلی چیز یاد میگیره و لذت میبره. اگه اعتماد کن که اگر توی این ژانر داری یه همچین اثری میبینی، به اون حالا اثر رو ببین، تجربه کن، بازی کن، به چه شیوه دیگه میتونست باشه. آیا این کاری که الان کرده واقعا بهترین شیوه‌شی نبوده؟ یعنی آیا اون سازنده به این فکر نکرده که مثلا چرا من بازیم مثلا ترن بیسه، نمیتونسته مثلا چیز کنه، نمیتونسته کامبتش رو ریل تایم در بیاره، چه ایرادی داشته که این کارو نکرده؟ مثلا چرا میدونی، نه یا روی این حساب بود که من سلیقم نیست و ترن بیس دوست ندارم و بازی نمی‌کنم چون از این میدونم از این خوشم نمیاد. نه آقا بیا بازی کنین و یه دقیقه وایسا. اولا اینکه بعدم اینو من راجع به هر چیزی هم نمیگم که نه کلا اصلا به شما دوگیم نباش، هر چیزی که می‌بینی برو تجربه کن. نه آقا واقعا یه سری وقت رو تلف می‌کنی، نرو. اتفاقا همین باعث شد که تو الان یه بازی خوب میاد تو نری سراغش، چون فکر می‌کنی مثل بازی قبلیاست. چون من خودم رو تو این شرایط گذاشتم و فکر می‌کنم گزینه مناسبی باشم واسش، دارم اینو میگم. بیا بذار کنار آقا سبک من نیست و فلان و نمیدونم بازی ژاپنی و حوصله‌ام نمیگیره و کاتسین و فلان و انیمه، همه اینا رو بذار کنار، برو توی بازی رو تجربه کن، بعدش با هم صحبت کنیم ببینم تو هم مثلا صحبت کنیم. من یه لحظه تهدید به نظر اومد، غلط میکنم اگه آستینامو میدم بالا بیاد. آره اینا رو تجربه کن، برو 10 ساعت بازی کن، 15 ساعت وقت بده بهش درست حسابی، بعد بیا دوباره اون موقع با دیگه صحبت می‌کنیم، گپ می‌زنیم. آقا الان نذاری، الانم فکر می‌کنی که مثلا سلیقت نیست یا حس می‌کنی چون اون چیزایی که می‌خواستی دلیور نشده واسط سلیقت نبوده، الان که دلیور شده بهت رسیدش حس کردی که چقدر سلیقته. و بله بعدم اینجوریه که اوکی من بازی متافور اومد بازیش کردم، اینجوری نشدم که بگم من کلا دیدم نسبت به بازی ترن بیس عوض شدم، من دیگه فن ترن بیس شدم. نه من اینجوریه که اوکی این ترن بیس بودنش الان در خدمت بازی، اینو متوجه میشم که در خدمت بازی و انتخاب درستی بوده واسش. همونطور که مثلا تو نمیای مثلا الدرینگ رو ترن بیسش کنی اینجوری که چه شیت شوی میشه، چی کار باید بکنم مثلا فلان. و اینو باید بپذیری که اگر این بازی تو این سبکی داره ارائه میشه، چون این بازی خوبیه، دارم این حرفو میزنم بازم تاکید میکنم، اعتماد کن که این توی جای درستی قرار گرفته. اگر جی آر پی جی و ترن بیسه، باید این روایت جی آر پی جی و ترن بیس روایت میشد. اگر فلان چیزو تو داری توی سینما میبینی، باید توی سینما تجربهش کنی، باید چشمت ببینی، نباید تو دکمه بزنی و مثلا بازی رو گیمر رو تجربه کنی. توی یه سری موارد نباید بری لزوما مدیوم رو عوض کنی، هر چقدر اون بازی خوب باشه بری یک اقتباس سینمایی ازش بسازی و بگی آره آقا این بازی این همونه مثلا، ولی فیلمش چیزی که توی ویدیو گیم هست توی سینما نیست، چیزی که توی سینما هست توی مدیوم کتاب نیست، چیزی که توی کتاب هست توی هیچ کدوم از این دو تا دیگه نیست. هر کدوم از اینا و یعنی خب چرا اینجوری همه فیلم میساختن، همه کتاب مینوشتن، چه میدونم همه بازی میساختن، دلیل داره. اینکه تو نقاشی تو هنر نقاشی میبینی یکی موسیقی میسازه، یکی چیزی رو میرسونه، نقاشی میکشن این کارو میکنن، یه سری کتاب مینویسن، یه سری دانشمند میشن، حتی میدونی نمیخوام بگم فقط تو بحث آرتش، هر چیزی یه سری روش‌ها و اپروچ‌های متفاوتی داره که میتونی بهش برسی. اینا رو باید بپذیری که جایگاه درستشون هستن و تو جایگاه درستشون بررسی بکنی. بحث من بود سر اینکه آقا اگر ترن بیس مثلا، اگر حسب جی آر پی جی، اگر اوورول میشی با یو آی بازی ژاپنی و حال نمی‌کنی فلان و اینا، بهش فرصت بده. این بازی بلده
خوبم قشنگ مامانت میشه اینجوری که آره عزیزم بیا اینو من بهت یاد میدم هیچ اشکالی نفهمیده اینو دوبار 10 بار دیگه مثلا فایت برو از اول اشکالی نداره برو یاد بگیر برو فلان کارو اینجوری که راست میگی بله چشم قربونت برم و اصلا هیچ فشاری هم رود نمیذاره اینو چیزی که من تو ویدیو خودم اشاره کردم هیچ فشاری روت نمیذاره هیچ اهرامی نداری که چالش اضافی بهت بده که تو بگی من اذیت شدم من نمیخوام مثلا اینو برم جو باشه نه میای بیرون و نمیری لیترال چی بگم بشین بازی کنیم چرا بازی نکنیم واقعا نمیفهمم مثلا چرا متافور رو بازی نکنیم بجز دلیل سلیقه‌ای که من شاید سبکم نباشه چه دلیلی میتونه داشته باشه نفر که مثلا نریزو آره همینو میخواستم بگم که در نهایت یه نفر میتونه سلیقه‌اش نباشه و من اصلا نمیخوام یعنی قبلا اینطوری بودم فکر میکردم که مثلا یه کتابی هست این خیلی خوبه همه باید بخونن خب همه بایده خب و نه اصلا اونطوری اونطوری به نظرم کار نمیکنه اون سیستمه و خیلی دیکتاتوری میشه یعنی وقتی اکستریم اون حالت رو تصور میکنم همیشه دیکتاتوریه که تو باید مثلا به همه بگی تو باید این گیما رو زده باشی شکل درگیر کنندگی واسه هر کسی متفاوته این کاملا قابل درکه ولی در کنارش هر مدیومی اسلش ژانری قدرت خودشو داره که فقط اونجا به یه شکل خاصی میتونه روایت کنه اون چیزی که میخواد به نظرم خیلی مهمه که مخاطب شکل تجربهش رو اصلاح کنه یک سری جاها یادم رفت مهم نیست ولی میخواستم بگم که یه سری جاها شکل تجربه است ولی خب چون ننوشتم یادم رفت آخه خیلی راجع به این چیزا صحبت کردم و خیلی شاخه های مختلفی به خودش میگیره ولی اولا که مخاطب بدونه که آقا سلیقه من نیست یعنی چی یه سری حرفا مثلا تو لول سطحی آدم باید با خودش درگیر باشه و متوجه بشه که مگه ما از اول میدونستیم سلیقمون چیه من خودم همیشه میگفتم مثلا من بچه‌تر بودم میگفتم انیمه من بدم میاد سلیقم نیست دیدم شدم عشق انیمه خب و از یه جاهایی چیزایی که دوست نداشتم یه جوری عاشقشون شدم چون دقیقاً بیشتر گارد داشتم و دقیقاً به نسبت چیزی که گارد داری یهو اون گارد رو میشکونه اصلا واسه جادویی میشه که فهمیدم نه اصلا من هیچ وقت نمیتونم بگم فلان چیز سلیقه‌ام نیست فقط باید امتحان کنم یکی همون شکل تجربه و شکل سوال پرسیدن مخاطب اکثرا مخاطبا اینطوری میگن من می‌خواستم اینطوری باشه من می‌خواستم اونطوری باشه چرا اینطوری نیست چرا اونطوریه اوکی همون لحظه آخر چرا اونطوریه این چی رو میرسونه این چه هدفی داره و چی تو چی کمک میکنه مثلا با لرنینگ میخوام مثال بزنم مسئله خیلی ولیدیه که آره اوپن ورلد یه سری جا داره تجربه رو برای یک سری پلیرها خراب میکنه یه تجربه خاصی داره درست میکنه که تو میری باز کم میاری باید بری جای دیگه لول اپ شی برگردی ولی همین چیزی که داریم تجربه میکنی جواب سوالته که این اوپن ورلد چی کار میکنه چی رو به دست میاره و این چیزی که به دست میاره دقیقاً هدف کارگردان بوده و تونسته اون هدفی که داره رو اچیو کنه پس تموم شد به عنوان کسی که شین مگامی تنسا رو بازی کردم عاشق یو آی پرسونا ببین فریم به فریم یو آی من به خاطر پرسونا رفتم یو آی خوندم دیگه من نمیدونم چی بگم دیگه من رفتم پول دادم کلاس یو آی رفتم به خاطر پرسونا که هرچند به دردم هم نخورد آخرام چیز نکردم ولی تو پرسونا شاید حالا من عمیق نگاه نکردم صرفا یه چیز استتیکلی بوده یه چیز زیبا بوده همین ولی اینجا اصلا اینجوری هم که این یویی داره من چی کار میکنه این لودینگه داره برای من چی کار میکنه و هر کدوم اینا فکر میکنم و از تمام لحظاتی که دارم لذت میبرم میدونم که تا یه لولیشو بهم گفتی میدونم برای تو هم اینطوری ایمان امیدوارم برای مخاطبم همین باشه تهش همینو میخوایم دیگه یه اثری که وقتمون رو هدر نده به وقتمون احترام بذاره چون با ارزش ترین چیز وقته و با این حال بیاد بگه من 80 ساعتم و یکی میتونم جزو با ارزش ترین 80 ساعتات باشم کلا هدف منم این بود که این جا بیفته که فرصت بدی ببین چون زمانی شده که واقعا به هر شیتی آدم‌ها هر فرصتی میدن و یهو برعکس زمانی که یک چیز خوب میاد اینجوریه که نه ما مثلا 1000 تا چیز بد دید ببین اون عکسی که ازش یارو داره میکنه زمین و میرسه به الماس میشه قشنگ همونه یعنی که تو مثلا 1000 تا شیت دیدی مثلا 1000 سال از عمرت تلف کردی بعد سر 10 ساعت اینجوری که نه حاجی من نمیخوام مثلا عمرم Don't stop gambling guys آره من دیگه نمیخوام مثلا بی خیال این میخوام بشم و فلان و اصلا این چیه نه مثلا سبک من مثلا 1000 بابا این اثر رو مثلا میگم تجربه کن و فلان اینا تو که 1000 ساعت مثلا تلف کردی 1010 ساعت تلف کن ببین آیا این 10 ساعت تلف کردن بوده چون من اینا رو بازم میگم من خودم دارم در جایگاهی میرم که این حرفو بزنه چون همچین آدمی بودم و این تجربیاتی که نداشتم و اینها میتونم خودم رو بذارم جای نفری که اینا رو تجربه نکرده یا چه مدلی مثلا میپسنده وقتی کسی که میخواد بازی کنه دنبال چیزای این مدلی یا دغدغه مندی‌های این شکلی شاید نداشته باشه میخواد صرفا بشینه خونه چیل کنه مثلا فیفاشو بازی کنه من نگفتم تو بلند شد بابا فیفا چیه بازی میکنی
کنی مثلا بلند شو بیاد متافور بازی کن. من میگم نه، اگر فیفا بازی میکنی و متافور هم بازی نمیکنی، متافور رو به این دلیل بازی نکن که دلیل بازی نکردن این نباشه نه سلیقه من نیست و فلان اینا. هرچند که من مثلا انتظاری ندارم که بخوای هر چیزی رو امتحان کنی، هر ژانر رو بخوای بری، خب قطعا وقتت واقعا تلف میشه تا یه حدی. بیا یه جاهایی، حالا نه اصلا تو سر متافور، سر هر چیزی به خودت فرصت بده. آقا چقدر ما چیزهای جدید و همین شکلی یاد گرفتیم. تو همه چیزی که از اول نمیدونستی، در جریان همه چیز که نبودی، تو بالاخره یک جایی بوده که سلیقت یه چیزی نبوده، اصلا سلیقت رو همین جوری میفهمی، میری یه چیزی رو تجربه میکنی، میگی که آقا این سلیقه من نبوده. مثلا وقتی که من این نفر رو میذارم جای خودم، میگم که آقا تو مثل من جی آر پی جی مثلا بازی نکردی، ترن بیس دورسسایی بازی نکردی، چه جوری میتونی بگی سلیقه من نیست؟ چرا این تعصب و گارد بیخودی که داری واسه چیه؟ خب بازی کن، بعد اصلا متافور رو بازی کن 10 ساعت بنداز و بگو آقا آشغال بود. من میگم باشه دمت گرم، اتفاقا تو فهمیدی چیزی که من میخواستم دنبالش بودم رو تو فهمیدی، احسن. دقیقاً من میگم که حداقل الان فهمیدی که آقا من متافور رو بازی کردم و ترن بیس سبک من نیست، سلیقه من نیست. یه بازی خیلی خوب بازی کردم و دیدم اوکی آقا دیگه واقعا سلیقه من نیست. من میگم اینکه تو بازی نکردی، هیچ چیزی تجربه نکردی و تجربیات یه سری چیزای محدود بوده، لیبل اینکه سلیقه من نیست رو نزن، خودتو توجیه نکن، از خودتو نگه ندار تو اون کامفورت زونه. چیزای جدیدتر ببینی مطمئنا به مراتب بیشتر سورپرایز میشی. من الان تو همون ژانری که خودم مثلا بازی میکنم بیشتر وقت میگذرونم، مثلا اکشن آر پی جی و چون سورزلایک و فلان اینا، میرفتم همش همونا رو میبینم دیگه، تهش میبینم که اوکی داستان این چقدر فهم، اوه این یه دونه مکانیک آورده فلان اینا، تو نیم سال مثلا راجبش حرف میزنم، تو 20 دقیقه راجبش حرف میگم این مکانیک آورد، اینو آورد، اینجا به درد میخوره، اینجا به درد نمیخورد، در خدمتش بود، در خدمت داستان نبود، در خدمت گیم پلی ولی بود، راجبش صحبت میکنم و تموم میشه میره دیگه. من هیچ وقت نمیتونم بیام راجبش مثلا 2 ساعت صحبت کنم با رفیقم، بعد بگم حاجی 2 ساعتی حرف زدیم راجب هیچ متافور مثلا ما صحبت نکردیم، تو هزار تا چیزش هست، بیام نیم ساعت مثلا ریویو بگیرم، بعد میگم ای بابا من به هیچ کدوم از مسائلی که می‌خواستم اشاره نکردم، تیکایی که مثلا به عنوان نقاط قوت می‌خواستم بگم هیچ کدوم اشاره نکردم. تهش چه اتفاقی رخ میده؟ تهش اینه که ازش خوشت نمیاد دیگه. میدونی چی میگم؟ میگم مثلا یارو فکر می‌کنه که من اگر این بازی رو بازی بکنم یا نکنم قراری که تصمیم من تاثیر بذاره رو زندگی من که من بمیرم یا نه. میدونی یا اینقدر سخت میگه که نه سلیقه من نیست، من نباید وقتمو صرف کنم با چیزایی که فلان می‌کنم. بعد یارو مثلا اینجوری که 5 ساعت میره تو الدرینگ فارم، اون وقت تو تلف نمی‌کنی، بعد اینجا مثلا 5 ساعت چیز جدیدی می‌خوای تجربه کنی، اینجوری که نه من وقتم تلف میشه فلان. بعد واسه نیو گیم پلاس مثلا 8ش تو پنجمی پلی تروش داره میره 40 ساعت فارم میکنه، بعد اینجوری که نه من وقت ندارم مثلا چیز کنم. بعدم بهش میگه نه آقا گیر نده دیگه، من خوشم نمیاد، من گیر ندادم، من اصراری ندارم که تو بشین حتما اینو بازی کنی. من دارم میگم که چون اتفاقا تو جای تو بودم خیلی درکت میکنم که آقا چرا از این خوشت نیاد، بیا به من اعتماد کن مثلا از این خوشت میاد به این دلیل و این دلیل و این دلیل. تهش هم اینه که تازه در بدترین حالت ممکنه خوشت نیاد که باز هم چیزی از دست ندادی، صرفا هیچ اتفاقی رخ نداده باشه، تو تصاویر قشنگ دیدی. تو 3-4 ساعت اگر بخوای بازی کنی از بازی خوشت نیومده باشه تو نمیتونی بگی متافور قشنگ نیست از نظر ظاهری. خب این هیچ کس نمیتونه بگه اینقدر رنگو، چون ذات انسان توجه میکنه به این رنگ و چیزای بصری که داره میاد. تو نمیتونی بگی اوکی بازی متافور بازی چشم‌آوازی نیست و خوشگل نیستش، این امکان نداره کسی بگه. مثلا اگر بگه من میگم آقا داره اشتباه میگه، این بحث سلیقه و اینا نیست، بحث اون ذات آدم است که آقا توجهش جلب میشه به زیبایی. تو نمیتونی بگی زیبا نیست، ولی میتونی بگی که آقا سبک من نیست، من بازی کردم ترن بیسش مثلا خوشم نمیاد، آرکیتای باشه دیزاینش رو حال نکرد، همه اینا آره حق داری، اینو میتونی بگی. تهش اینه که آقا در بدترین حالت تو 3-4 ساعت چشمت زیبایی دیده، اینو از خودت میخوای دریغ کنی برو 3-4 ساعت فارم، ولی حیفه 3-4 ساعت از عمر مثلا چون اوریج مثلا 60-70 ساله که در نظر گرفتی رو بذاری روی تجربه جدید، راه دوری نمیره. نترس، برو فیلم بد ببین، نترس که نه من حتما باید برم فیلمایی که قبل از مرگ باید ببینی. تو نصف اون فیلم‌ها رو بری ببینی این چه شتی بود، من خوشم نیومد. اونجاست که اتفاقا سلیقت میفهمی، اصلا درکی از خوب نخواهی داشت، چون فقط داری چیزای شاهکار و خیلی خوب میبینی، یه کانترست درستی نخواهی داشت از چیزی که بده و چرا این فیلم خوب میکنه. تضاده نیست دیگه، تو ببین چیز بد ندیدی که چیز خوب رو بهتر قدرش رو بدونی. و اصلا بعدم تو همون لیست مثلا 100 تایی بهترین کتاب و فلان، تو 100 تا کتابو بخون، 100 تا کتابی که قبل از مرگ همه باید بخونن و فلان اینا، احتمالی که از 100 تاش خوشت بیاد چقدر هست؟ واقعا زیر 1%. تو بگی خب ببین اصلا این 100 تا کتابی که مثلا اینجا آورده فقط بحث جذابیت نیست، بحث تاثیرگذاری و هزار تا چیز دیگه هم هست. 100 تا کتابو میخونی، میخوام از طرف تو اون 100 تا کتابو میخونی، نکته جالب زندگی همینه. خیلی یه ذره حرفم یه جوری شعوری طور
ولی نکته جالبش همینه که تو اون صد کتاب میخونی بعد یه کتاب آشغال خوشت میاد خب و ببین اصلا ابجکتیولی آشغال اهمیتی نداره، مهم اینه تو رو یه جوری میگیره، یه جوری با تو گره میخوره و انگار اصلا برای تو ساخته شده. متافور هم میتونه اتفاقا برای خیلی آشغال باشه، مثلا بری یه گیم بازی کنی که ببینی نه مثلا من فلان بازی میکنم این متال اینجوریه ایمو فلان همه چیش به من میخوره، همه میگن بده و برای من اصلا جادویی تمام شد و تا تجربه نکنی اصلا همچین چیزی نمیرسی بهش و این چیزی که میگی برای من خیلی قابل احترامه. خیلی واسه من عزیزه یک نفری چیزهای مختلف رو تجربه کنه، مخصوصا که واسه من خیلی مهمه که آقا واقعا اکثر ما اینشتین که نیستیم. اصلا من یه موقعی اثر و زمانشون کمه وقتی 2 ساعته واقعا نمیام بگم که نه اصلا نگاه نکنید بابا 2 ساعته دیگه، حالا میخوای چیکار کنی مگه؟ برو این 2 ساعت رو ببین، یا خوشت میاد یا خوشت نمیاد، ولی اگه خوشت بیاد احتمالاً بعد یهو ممکنه بگیرت. ببین بالاخره اون وقتی که میذاری من اینجوریه که دستاورد داره. اگر 2 ساعت زباله‌ام ببینی آگاهیت میره بالا و میفهمی که اوکی این چیزا حداقل اگر از خیلی چیزاشم خوشم بیاد اگر تکنیکی هم بهش نگاه نکنم میفهمم که سلیقه من این نیستش، سلیقه من توجه کردن به این مسائل نیستش. یا میری یه فیلم آشغال نگاه میکنی و اینجوری که چقدر فلان چیزش بد بود، چقدر چیزشو من حال کردم، چقدر خوشم اومد، بعد مثلا این راجبش ویدیو می‌بینی که نه همه چیش طرف مثلا هر چی گفته در بدیش بوده و از نظر تکنیکی و سلیقه شخصی از هر دو طرفش بد بوده. تو زباله هم ببینی، زباله هم تجربه کنی، اگر آدمش باشی واقعا میتونی از توش یه چیزی در بیاری، میتونی ازش یاد بگیری. من میگم حیفه رو حساب این که میتونی یه تجربه خوب، چون اپروچ خودته کاملا، یعنی شخصیه. من دارم سعی می‌کنم که اینو جا بندازم که آقا اذیت نکنی با این خودت رو با این موضوع که نه من اگر این کار کنم وقتم تلف میشه، اگر این کار بکنم من اگر این مثلا زباله رو ببینم تو این 2 ساعت میتونستم مثلا یه فیلم خیلی بهتر ببینم. بله میتونست یک فیلم خیلی بهتر ببینم، اما از اون قطعا شاید هم خیلی احتمال زیاد خوشت میومد، خیلی هم حال میکردی باهاش و فلان اینا. اما 2 ساعت دیدن زباله، اینو باید یارو متوجه بشه که 2 ساعت دیدن این فیلم تشویق به چیز بد دیدن نیست، ولی اینکه تو این مثلا زباله رو دیدی، این بازی بعدو مثلا بازی کردی، نیومده 2 ساعت تو از یک بازی یا فیلم خوب رو بگیره، تو برو اونو بازی کن، اصلا شکی نیست. کسی ممکن تو که بالاخره میری، چون میدونی چون از اون خوشت میاد، از اون سبک هر چیزی هست، تو که بالاخره میری سراغ اون. در سطح طرف به این نگاه میکنی که اوکی داری تبلیغ یک چیز بد رو میکنی. نه، من تبلیغ اون متفاوت فکر کردن رو دارم میکنم. دارم میگم که حتی اگه بد بود هم تو دیدت رو بهش عوض کن. بگی آقا من یه چیز بد آقا اصلا فیلم رو ببین، خوشت نیومد، رو 2x ببین، بزن جلو، هر کاری که میخوای مثلا انجام بده. تهش اینه که نیم ساعت اول می خوشت نمیاد میبندی دیگه، یعنی حتی همون تجربه 2 ساعته هم تو نداری. واسه نیم ساعت این همه کلی بازی نداره. من واقعا درک نمیکنم چیزایی که من خوشم نمیاد، سبک من نیست و فلان. برو بشین ببین. من مثلا یه 4 ساعت 5 ساعت یه چیزی میبینی، یک بازی میکنی 10 ساعت، مثلا یه بازی رو حتی تموم میکنی با اینکه سبک مورد علاقه نیست، و بعد اینجوری که اون قدم بد نبوده، اونقدری که مثلا من فکر می‌کردم مثلا بد نمیاد، حتی یه چیز به نسبت بد هم باشه میگی نه اون قدم هم بد، حداقل این چیزای خوبو داشت. بعد اینکه حتی میگم زمان طولانی هم صرفش 10 ساعت مثلا وقت گذاشتی واسش، ولی یه چیزی میخواد بازی کنی رو حاضر نیست مثلا نیم ساعت بره یک بازی رو تجربه کنی که تا حالا مشابهش رو تو اون سبک بازی نکرد. حاضر نیست یک ژانری از فیلم ببینی که تا حالا ندید. یه چیزی من کلی بگم چون خیلی میشه جزئیات داد و بعد درگیری هیومن سایکولوژی بشیم که قطعا جفتمون حوصله‌شو نداریم، ولی سر این قضیه خیلی چیزا رو میشه ترک کرد، ولی یه سری جاها آدم واقعا بدذات میشه. یعنی خب دسته‌بندی‌های آدم‌های مختلفی هستن که به نسبت شدت گاردی که دارن الیتیست میشن، یا به خاطر کامیونیتی یه اثر مخاطبش سمت یه چیزی نمیرن، یا کلی یا دیگه. ولی تهش این دلیل‌های مختلف باعث میشه که یه جایی تجربه اون شخص برای خودش آزاردهنده بشه. یعنی نهایت من که دارم عشقمو میکنم، تو هم داری عشقتو میکنی، خب ولی اون آدمه که زندگیش سخت‌تر میشه. من خودم مثلا یه جاهایی میبود اعصابم به خاطر اینکه خورد بود، اون اعصاب خوردم میبردم تو بازی و کاراکتر گوگلی بود، داشتم هی بهش چرت و پرت میگفتم، یه اعصابم ازش خورد بود. یه لحظه شانس آوردم، سریع به خودم اومدم اینطوری که نه، من از این کاراکتر بدم نمیاد، من دارم با یه حس و با یه گاردی و با یه میدونی با یک اجندای پیش زمینی
تصوری سراغش میرم و همه چی رو خراب میکنه. یه چیزی که خیلی خوشحالم اینو بگم، من این چند وقت خیلی کم مثال میزنم تو صحبتام، سعی میکنم کانسپتی صحبت کنم، الگوریتمی صحبت کنم، درگیر مثال ها نشم، مخصوصا که همیشه مخاطب ذهنی سمت مثال میره و میپیچه بحث، اصلا نمیتونی تو حرف بزنی. ولی خوشحالم که الان نشستیم هم راجع به متافور صحبت کردیم، هم حس نمیکنم در کنار متافور راجع به این همه چیز صحبت کردیم مثلا من دارم با یه سری صحبتام ارزش افزوده به اثر میارم. یعنی اثر انقدر خوبه دقیقاً راجع به همین چیزی میشه صحبت کرد و اشکالی نداره که در کنار متافور داره این صحبت زده میشه. و خوشحالم که ویدیو این شکلی شد. این ویدیو واسه من خیلی چیز عزیزیه. همین اثر خوب واقعا همینه دیگه، یعنی بحث‌های پیرامونش به یه همچین چیزایی رو برنج میکنه، وگرنه اینکه این اثر وکی داره و نداره و به این مسئله پرداخته نه، اینا بحثایی که ترند میشه میاد میره و باقی میمونه، حالا یه هفته 10 روز بعدم دوباره به این میره. یعنی اینکه بخواد جنجال برانگیز باشه، جنجاله رو من این مدلی میبینم، اینکه الان مثلا من چند روز نرسیدم بازی کنم، هنوز میام راجعش مثلا این شکلی صحبت میکنم، ازش دفاع میکنم، با راجع به جاهای مختلفش صحبت میکنم و یهو صحبت اون میرسه به مثلا صحبت‌های روانشناسی، مثلا هیومن سایکولوژی و اینا، اینجوری که what the fuck ما از کجا شروع کردیم؟ مگه متافور نبود گیم بود؟ داداش چی شد؟ چیکار داریم میکنیم؟ و همینه دیگه. این اثر ببین اینقدر عمیق هستش که تو میتونی رو خیلی از چیزاش جزئی نگاه بکنی و عمیق بشی و اون هم تو رو برسونه به یک چنین مسائلی، اون دغدغه مندیه رو توی تو بیدار بکنه، اون چیزو بهت برسونه. وگرنه اینکه خب من بشینم بازی کنم و بازی رو تمام بکنم، یک استوری داشته باشم، چیزی ازش یاد گرفتم تمام شد رفته. این بازی این تاثیر رو میذاره که تو آقا نیاز داری راجبش با یکی صحبت بکنی، بالاخره به این صحبت تموم میشه. مثلا تو یک بازی رو بازی میکنی، یک بازی متوسط میاد راجعش صحبت میکنی، این ایرادشه، این خوبیشه، این بدیشه، تهش میتونی خیلی بتره کنی، یه بند حرف بزنی، همش فکر کنی، اوورتینک کنی، اینا انجام بدی، تهش میتونی به اون ساعتی که گیم پلی داشتی راجع به اون بازی مثلا نظر بدی، راجع به اون فیلم مثلا حالا ساعتی که تجربه کردی نظر بدی و راجعش صحبت بکنی. ولی اون فیلمی که اثر خاصیه، اون بازیه که اثر خاصیه، اون کتابی که اثر خاصیه، اثریه که تو میتونی سالها راجبش حرف بزنی. اون اثریه که میان، کتابیه که داستانی که میان الان مثلا بعد چون 1000 سال از انتشار اون کتاب، اون نقاشی که الان بعد 1000 سال کشیده شدنش میگذره، میان راجبش صحبت میکنن، باز چیز جدید پیدا میکنن. اینجوری که حاجی این یارو بعد تو پشمات میزدی، اون موقع دیگه پنیک اتک میزنی که یارو مثلا 1000 سال پیش کجا بوده، دیگه پشمام رو ولم کن، اصلا دیگه ناامید میشی نسبت به خودت و بشریت و اینا که کجا بودی. من کجام 1000 سال اینو رفیقم میگفتم یه جایی من حس می‌کنم واقعا ما پیشرفت کردیم، با تکنولوژی اداشو در میاریم. یارو 2000 سال پیش یه سری مسائل فلسفی واسش طرح بوده، ما هنوز بیسیک اون قضیه رو هم درک نمی‌کنیم. ناراحتم. بعد ما با 1000 تا ابزار و تجربیات مختلف و زمان و تکنولوژی و فلان تازه مثلا به اون سطح دغدغه رسیدیم. یارو اینجوری که داشت کجا بودی که یا هنرهای مختلفی که انجام میدن، یارو اون زمان مجسمه سازی میکرده، سنگو مثل پارچه میکرده، حس بافت و پارچه رو حس و بافت پارچه رو بهت میداده و تو اینجوری که تو چیکار میکنی؟ تو مگه میشه بعد به خودت شک میکنی، میگی مگه میشه انسان اینقدر توانمند بشه؟ اگه اینقدر اون تونسته چرا من اینطوریم؟ چرا من نمیتونم؟ تو کوچکترین تسک روزانه مثلا موندم. من اون زمان یارو مثلا فلان داشت این کارو میکرد، این اثر بزرگو خلق کرده، بعد من اینجا مثلا موندم تو دیلی لایف روتینم که دارم، مثلا بلند شم خواب نمیتونم بلند شم، مثلا کی تو متافور چند شنبه برینم ایکسی بگیرم. آره واقعا کی مثلا ذهنت اینجوریه که من روزای اون آیدلزه متافور برم یه 20% تخفیف بگیرم. ولی این آخر ویدیو یه لبخند، اصلا مطمئن نیستم آخر ویدیو یا نه چون تموم نمیشه. کجای فرض آخر ویدیو، بر فرض این که آخر ویدیو یه لبخند خیلی شیرینی رو صورتم بود که واسم خیلی عزیزه و من اینجور چیزا رو سعی میکنم بهشون توجه کنم، واسه خودم نگه دارم، چون خود اثر در نهایت همینه. و مثلا خیلی خوشحال بودم وقتی اصلا نیومده بود روی این تبلیغ کردن که متافور بحثش اینه تأثیر فیکشن و هنر رو زندگی. خب این توی این قضیه خودش رو جدی گرفت و این روی این ترند یا ادای اینو در نیورد که نه اصلا فیکشن دیگه، اینترتینینگه، اصلا رو زندگی ماها تاثیر نمیذاره. کی اهمیت میده به کاراکتر فیکشنال؟ who cares؟ خب در صورتی که خودشون هم میدونن که وقتی اون کاراکترها ساخته میشن باورهای نویسنده رو تو خودشون جا میدن و حالا یه اثری مستقیم داره میگه که من میخوام یه همچین کاریو بکنم و یه لحظه اون واسم لبخند در آورد، اون واسم انقدر شیرین بود که
خب دقیقاً همین دیگه، تاثیر هنر رو زندگی ما که الان باعث شده اینجا بشینیم و حس کنیم میتونیم آدم بهتری باشیم، میتونیم چیزای بیشتری رو دنبال کنیم، درک بهتری از این سری چیزا داشته باشیم و خیلی عزیزه به نظرم، خیلی چیز قابل احترامیه و آدمای بیشتری باید متوجه بشن که آقا حتی تو یک لول ناخودآگاه تو هر محتوایی داری مصرف می‌کنی داره رو تو تاثیر میذاره، پس یه دفعه بهش توجه کن، یه دفعه تو یه لول خودآگاه بیارش. آره بررسی کن، سطوح مختلفشو با خودت یه فکری بکن. من خودم همچنان میگم طرز فکرم این هست که آقا تو گیم می‌خوای تجربه کنی، می‌خوای بری سراغ بازی، اولویت اینه که فان باشه. تعریفش واسه هر کس متفاوته و اینجوری که خب برای من سرگرم کننده بودن یک موضوعیه، برای هر کسی واقعا تعریف متفاوتی داره به خاطر اون شخصیت‌های مختلفی که داریم و سلیقه‌های متفاوتی که داریم. تو برو بشین تو یک محیط خیلی چشم نواز، خیلی قشنگ، اما رو همون صندلی خار داری. تمام فکر در اینه که آقا من این صندلی کوفتی بلند شم نمیتونم، داره دیوونم میکنه. ولی بعد بیا عوضش مثلا برعکس کن، بیا بشین یک صندلی خیلی نرم و راحت و چیل و اینا، بعد بشین مثلا تو انباری. بعد دیدی چه جوری به انباری فکر می‌کنی، میگه مثلا برنچ می‌کنه، اوورتینک می‌کنی که مثلا اینجا چه باحال، مثلا اینجا این میتونی محیط ویدیو گیمی مثلا در بیاری. اون سرگرم کننده بودن، اون فان بودن همون صندلی راحت است. برو دنبال اون چیزی که واسط فانه، اونی که واسط سرگرم کننده است و از تجربه کردنش لذت میبری. خودتو محدود نکن به اینکه یه دونه صندلی داشته باشی. تو وقتی میتونی مثلا 3-4 مدل صندلی خفن و راحت اینا داشته باشی، چه مثال ویردی هم هست، مثال صندلی چیزای مختلفی داشته باشی، به اون رو تجربه کنی و توی اتاق‌های مختلفی بری وارد بشی، رو صندلی‌های متفاوتی بشینی، زوایای مختلفی رو ببینی، منظره‌های متفاوتی رو ببینی، چرا خودتو فورس میکنی که نه من بشینم تو این اتاقی که هستم، این اتاقی که من هستم و صندلی که من دارم قشنگ‌ترین و بهترینه که من میخوام. یه دقیقه بیا برو در اتاق بغلی و باز کن، خوشت نیامد درو میبندی دیگه. مگه انگار گفتن تو با لگد میندازن تو اون اتاقه و تا ابد تو اونجا زندگی میکنی. راحت باش، خود درو باز کن، برو بیرون بگرد، راحت باش، اشغال کن. زندگی همینه. میخواستم بگم بهونه خوبیه یک بار دیگه من ویگاتسکی و زون آف پروکسیمال دیولپمنت رو معرفی کنم و یه بیلی بدم دست بچه‌ها که برن شخم بزنن. این زون آف پروکسیمال دیولپمنت از طریقش مخاطب درگیر خیلی چیزا میتونه بشه. یکی این که همین چیزی که گفتی، همین بحث صندلیه و اینکه تو خودت با خودت چقدر میتونی مگه از یه سری چیزا یاد بگیری. ما باید درگیر بشیم از طریق یک سری سورسا یه سری چیزا رو یاد بگیریم. همین که یادم رفت هم اون تعادل توی مدیوم. اتفاقا بهترین اثرها ترکیبی از فان، سرگرمی و اون چیزی هن که به تو یه چیزی یاد میده. مثلا من هنوزم میگم علوم ترسناک به من علوم بیشتر یاد داد تا هر چیزی که تو مدرسه یاد گرفته بودم، به خاطر اینکه کمیک بود، به خاطر اینکه فان داشت، در عینش داشت کلی فکت جا میداد و بهترین شکل یادگیری و مصرف محتواست که اتفاقا بخوای یک چیزی فان باشه و مثل ریاضی نباشه فکتوری همه چی رو پشت سر هم بگه، چون توی این شرایط واقعا آدم‌ها خیلی چیزا رو یاد نمیگیرن. نیاز به یه داستان دارن، نیاز به یه سرگرمی دارن، نیاز به یه فان دارن، نیاز به یه پکیج خوب دارن که اونجا که ویدیو راجع به متافوره متافور اون پکیج است. بچه‌ها هنوز ویدیو راجع به متافوره. یه دور دیگه بذار برگردیم و یادآوری کنیم که ما هنوز صحبتمون متافوره. همه آدما واقعا یه چیزی دارن در طول روز که به اون پناه میارن به شیوه‌های مختلف و لزومی هم نداره مثلا گیم باشه یا حتی یه چیز فیزیکال باشه. حتی یک اوورثینک کردنه میتونه واسه آدما اون فانه باشه. من بیشتر راجع به فلان چیز اوورثینک کنم. یا دیدی که خیلی از آرتیست‌ها مثلا به این فکر میکنن که کاراکترهای فیکشنشون چجوری باشه، چجوری دیزاینش کنن، اصلا شاید چیزی نکشن ولی دارن به این فکر میکنن. واسه اونا همین فانه. واسه خود ما این تجربه مختلفی که داریم فانه و باید بگردی و پیدا بکنی چیزای مختلف توی زندگیت که زندگی رو هول بدی جلو دیگه، میدونی، قشنگ‌ترش کنی واسه خودت، خوشگل‌تر. خیلی پیام‌های صورتیه ولی هدف اینه که آقا تو اتفاقا چون میدونم چقدر درگیر افکار منفی هستی دارم از اهمیت فان بودن برات میگم، چون میدونم چه بدبختی که مثلا هممون داریم تجربه میکنیم با فشارهای مختلفی که توی زندگیمون داریم. به خاطر همین دارم تاکید میکنم که آقا در وهله اول برو سراغ چیزی که دوست داری و برو اونو تجربه کن و اگر بهت میگم فلان چیزم تجربه کن، تجربه جدید داشته باش، به خاطر اینکه شاید اونم دوست داشته باشی و الان مثلا بعد از که اونو تجربه کردی
دو تا چیز داری که دوست داری، میدونی اگر از اولی خسته شدی میتونی بری سراغ دومی. همه اینا در راستش تجربه بهتری داشته باشی و راحت‌تر باشه واسه همش دیگه. اگر از اولیه خسته شدی مثلا میری سراغ دومی و بعد اینجوری تازه احساس می‌کنی اوکی من از اولیه خسته شدم، نکنه از این دومی خسته شم. یهو میرم سرچ می‌کنم میگم که اوکی من دوست دارم مثلا موسیقی یاد بگیرم، میدونی همینقدر رندوم یهو از یه جا در میاد بیرون و اینجوری که میری میفهمی مثلا به موسیقی علاقه‌مندی و مثلا یه کاری انجام میدی و خیلی هم شاید موفق بشی، شاید هم نشی زمین بخوری دوم بشی ولی رفتی پیش. این چی میگم این که نرم سراغش و فلان اینا و واقعا هم راهشو پیدا میکنی. یعنی مسئله اصلی که تو این جور چیزا هست بس مالیه، یا اینجوری که آقا من ندارم چیزی که میخوام، مثلا سفر نیاز دارم ولی ندارم. ما هم خیلی آدمای غنی نیستیم که بگم نداشت من اراده کردم مثلا این اتفاق واسم افتاد و فلان اینا. بحث اون منتالیتیه، این که خودت واقعا چقدر بها میدی به فکر خودت، چقدر ارزش قائلی واسه خودت که آقا این تجربه رو من برم داشته باشم. قرار نیست که تو میدونید بعد آخه آدم خوب واسه خودش طرف نه من الان به سفر میبینی چیو نداره، میدونی که من به سفر نیاز دارم. واقعا با یک فیلم دیدن مثلا یک اپیزود فرندز دیدن شاید اون لحظه حالش خوب بشه. مشخصا بره تجربه کنه، شاید نه قطعا با 1 ساعت متافور بازی کردن حالش خوب میشه، ولی میره به اون چیز سخت فکر میکنه نه حاجی من مثلا سفر الان حالمو خوب میکنه، بعد سفر من پولشو باز دوباره فکرای منفی و فلان. خب ول کن، برو فانی که داری به چیز منفی امروز فکر کردی، دیلیت روزتو پر کردی با چیز من، برو بشین چیز جدید بازی کن، برو چیز جدید ببین. کل زندگی همینه که چیز جدید تجربه کنی دیگه. کل خود زندگی یک تجربه جدیده. اصلا کل این تو یادت میاد قبلا زندگی کرده باشی، آیا تجربه از زندگی قبلی داری؟ خود زندگی مفهومش اینه که یک چیز جدیدی رو داری تجربه می‌کنی. کل این زندگی توش هستی خودش یه چیز جدیده و خب تو همینم برو این فرمول خودش رو تو خودش اجرا کن دیگه و واقعا هم دیدی جواب میده. یهو میگی که چه باحال مثلا فلان چیزو نمیدونستم. لذت رو جای مختلف تجربه می‌کنی و کیف میده دیگه. نمیشه کسی باشه از این چیزا بعدش بیاد. میدونی به چی داشت خندم میگرفت؟ می‌خواستم اول قضیه دوتا کیک رو بگم. مثلا خیلی آدما اینطوریان که الان مثلا ریمیک رزیدنت ایول 4 بهتر یا سایلنت هیل 2 بهتر، حتما باید یک رو انتخاب کنم. آخه دو تا کیک داری، جفتش لذت ببر. اون هیچی. باز این قضیه که ما راجع به هر چی صحبت میکنیم آخرش صحبتمون تهش مثل دیک تو آدما و قضیه باز و مسائل روان و واقعا همینه. من به عنوان آدمی که کلی با حرف زدم میدونی که اینو دارم به چه شکلی میگم، حداقل تو میفهمی، حالا مخاطب جای خود که خیلی چیزا شاید کلیشه و سطحی به نظر بیان ولی همونه. ما آدمو واقعا به نظر یه چیزا رو پیچیده میکنیم و توی اون روانشناسی و رفتار انسانیمون دقیقاً درگیر اون چیزای سطحیم. یعنی یک سری رفتارهای سطحیمون رو فیکس کنیم اصلا یهو تجربهمون اونقدر بهتر میشه که میدونیم همین راجبه متافور یهو دوباره بحثو نبریم راجبه رفتار انسانی، فقط راجبه متافور صحبت کنیم. ولی چون میدونیم انسان یه سری جا چطور شکل رفتار داره مجبور میشیم بحثو حول بدیم حول محور اون آدم که بهش بفهمونیم که آره هنر اینقدر مهم. اصلا خب نباید اینقدر یه سری صحبت سطحی باشه ولی واقعا همین درگیری یه سری مسائل سطحیم و یه سری جاها حتی تک کلمه مثلا گیرید چی میگم و اینجور چیزا رو واقعا فیکس کنیم خیلی همه چی بهتر میشه. ولی آره دکتر پارسا چیز کن اینو اصلا کلا یه ژانر جدید کن، این ویدیوها رو پادکست ببریم جلو، اصلا کانتنتش رو اصلا ولش هر هفته بیایم یه اپیزود پادکست بدیم و صحبت کنیم، فوش بخوریم. تو فکر کردی حالی تیمان تو چی میبری؟ تو یک کی هستی؟ آره خلاصه بعد 2 ساعت بازم تونستیم بحث رو برسونیم دیک تو آدم. خدایا شکرت، خیلی خوشحالم واقعا. میرسه بخوای تو صحبت بعدی من دیگه کم کم بخند اصلا میزنم اینجوریم که چی شدی چطور شد؟ چیزی میخوای بگی بازم بگو، ولی راجع به متافور من دیگه اصلا یک کلمه هم دیگه نمیگم چون بسه دیگه. نه من صحبتی ندارم. تو درد و دلم هم گفتم این مثلا چه ربطی به متافور داشته نداشت. اولش به شوخی گفتم قرار بحث به اونجا که بهش کشیده بشه ولی واقعا کشیده شد. ولی دم خودی هم که بودی تو میمونی و کادهای این ویدیو دیگه، یعنی من نمیدونم همه‌شو میخوای بذاری کاد ما تو میمونی و زمانی من که سریعا بار این ویدیو رو گفتم بعد مثلا ویدیو بخوام تو چنل خودم سری یه رو قطع میکنم جا خب خسته نباشید. ویدیو چنل تو اینجوری که بله شما برو زحمتش با توی کاتاشو شما میزنی 2 ساعت و نیم با حرف میزنی. نه من کلا حالا انسجام موضوعی که تو محتوام ندارم، یعنی اصلا همیشه مسخره میکنه رفیقم، حالا مسخره که
شوخی طوری که آره تو 700 تا ویدیو داری بعد همش اپیزودیک انگار. خب چرا اینا به همش به هم وصله دهن سرویس؟ چرا تو هر کدوم داری یه تیکه یه حرف میزنی بعد ادامه همن؟ یعنی نمیشه دیگه آخه تو چنلی میدونی. آره من از بخش محتواسازی واقعا یه سری جا ریدم، ولی خب یه سری جا واقعا اهمیتی نداره چون با تمام اتفاقایی که افتاد و سلامت روان من مهمه و یه سری جا همین صحبت کردن اینطوری با همین با غرق شدن تو موضوع ها کمک میکنه. خیلی خوشحالم که امروز اومدی خودت هم پیشنهاد دادی، از همون اول خودت پیشنهاد دادی، خودت پیگیر شدی. خیلی ممنونم. نمیتونم این کارو بکنم چون آدما، خب من که کتاب نیستم هر کلمه‌ای که میگم نویسنده تصمیم گرفته باشه بنویسه، ولی سعی میکنم کلماتم یه وزنی داشته باشه و میگم ممنونم، واقعا ممنون. واقعا خیلی خوشحالم که نشستیم صحبت رو کردیم. من لذت میبرم. به منم خیلی چسبید موقعیت. عزیز هر دلی بوده شده راحت میتونه صحبت بکنه و حرفشو بزنه به بهونه‌های مختلف، حرف دلشو واقعا بزنه تو شرایط مختلف. چون واقعا خیلی آدم مثل همین متافوری اون بهونه است که تو بخوای به یک موضوعی که این اواخر فکر می‌کردی اشاره بکنی و میتونی واقعا خیلی هوشمندانه میتونی قشنگ اینا رو یه جوری به هم ربط بدی. اصلا آدمی رو پیدا کنی که بتونی این صحبت رو بکنی، چون خیلی آدما آره صحبت این چیزو میکنین میزنن تو ذوقت و من تا اولین باری که اینقدر دارم باهات صحبت میکنم و خوشحالم یه لحظه اینطوری فکر نکردم. یعنی واقعا چی میتونم و اصلا قالب گفتگو رو دوست دارم، این که من چیزی میگم بعد تو موقعی که من دارم حرف میزنم تو داری فکر میکنی هم به حرف من هم به حرف بعدیت، دوباره تو یه چیزی میگی، میدونید با هم دیگه اینا پیش میره. مصاحبه نیستش که مثلا من چیزی آماده کنم. این برین استورم رو من توی گفتگو پادکست و چیزای این مدلی خیلی همیشه بیشتر میپسندیدم تا هر حالت دیگه. همین دیگه بس دیگه خواهیات تا طرف تو حالا مونده باش دیگه. دستم درد نکنه. قربونت زحمت 2 ساعت رو ادیت انداختی. ببینم چی کار میکنی دیگه. آره من حالا خداحافظی هم میکنم با بچه‌ها. من اولین بارمه اومدم تو چند برجه به حالا موضوعات مختلف صحبت کردیم، ولی قطعا آخرین بارم نیست. بارها باز هم به دلایل و بهونه‌های مختلف سر خواهم زد و صحبت خواهیم کرد. ضمن که این موضوع رو ما ادامه خواهیم داد توی چنل من هم حالا به این موضوع میپردازیم و حالا شاید یه ذره بیشتر مثلا بخوایم به موضوعی تر بخوایم بهش نگاه بکنیم، ولی آره جلوی بحث اینا رو نمیگیم، هر چقدر لازم بشه راجعش صحبت می‌کنیم. یعنی اینکه پاسکاری رو خواهیم داشت در ادامه که حالا یه ویدیو تو چنل من و یه ویدیو تو چنل پارسا اینها. خلاصه که منتظر ویدیوهای بعدی در رابطه با متافور باشید، بیشتر راجعش صحبت می‌کنیم چون نیاز این اتفاق رخ. دمتون گرم. بازم دمت گرم پارسا که دعوت کردی و نه این چه حرفی عزیزه. این تریبون رو به من اختصاص دادی و گذاشتی. این چه حرفی شما. از طرف منم چون لقتون خدافظ، شب و روزگار خوش.